دوستان عزیز، هواداران و علاقمندان گوشتین ملی گوشتینگیری، گزارش مستقیم و ادامه می‌یابد. این هم سمندر محمدی که این چهره ها رو معرفی میکند. یادآور میشم که از مغولستان گامبولد گانسیتسیق با یک تکی سفید با یک تکی سبز باشد آیلینا مازیتووا از روسیه هست و این هم مرحله چهار یک نهایی رقابت ها برنده به مرحله نیمه نهایی میرود. رقابت ها تا رفت پرشدت، پرهیجان و پر از شور و شوق خواهند شد. همکنون مرحله چهار یک نهایی در بخش بانوان یا رقابت زنان در دسته وزن 57 کیلوگرم هست. دوستان عزیز، در این مرحله یعنی در دسته وزن 57 کیلوگرم جانانه نظرова ورزشگر تاجیکستان در دسته وزن 70 کیلوگرم هست جانانه، ولی در این دسته نماینده ما بازنده شد. ولی حالا ببینیم چی اتفاق میافتد. میان بانوان هم رقابت ها واقعا جذاب صورت میگیرند. ببینید چگونه ورود و حرکات معمولی تکنیکی را به اجرا میرسانند. شبکه تلویزیونی دوشنبه در همکاری با شبکه تلویزیونی ورزش این رویداد مهم ورزشی را که در آستانه تجلیل جشن نوروز بین المللی هست، منظور هواداران و علاقمندان گوشتین سنتی میگرداند و وزنهای سنگین در گلیم دیگر در حال برگزاری هستند و هواداران و علاقمندان هم خیلی زیاد هستند در محل برگزاری مسابقات. قصر تنیس و مجمع ورزش‌های آبی. در این رقابت هنوز کسی از ورزشگران، نه پهلوانی روس و نه مغولستانی، کار نکردند. اکنون کار ورزشگر مغولستانی به سمت چپ به نتیجه بود و آگاهی با دلیل کمکاری با ورزشگر روس، یک آگاهی آیلینا مازیتووا و همچنین در حال دادن یک بدن خواهد بود. اما بدن اتفاق نیفتاد، فقط همون مرحله گرفتن و مبارزه برای اجرای اصول با هیجان ادامه دارد. اکنون دوباره رقابت از سر شروع می شود یا از سر گرفته می شود و الکی یک بدنی که قبلا گفتم داده خواهد شد به ورزشگر مغولستان و همینطور ورزشگر مغولستان هم یک بدن دارد و یک آگاهی که به ورزشگر روس دادند. تا این جای کار با کمترین یا حد اقل امتیازها ورزشگر مغولستان پیشتاز هست در این رقابت. یک دقیقه و 33 ثانیه دیگر تا پایان وقت اساسی فرصت هست، اما امتیاز
دیدنی تا اینجای کار صورت نگرفت. ورزشکاری روس فقط در حال بازنده شدن هست و باز یک اجرای اصول سمتی راست و به نظر می رسید که یکم آسیب برسد به ورزشگری مغولستان و در حالی که ورزشگر مغولستان تنفس کرد واقعا اگر ادامه میداد به حرکات ورزشگر روس احتمال بود که به سلامت ورزشگر مغولستان آسیب برسد، اما به هر حال ادای احترام و دانستن نکات ضعف حریف و با آن حمله نکردن یکی از رکنهای اخلاقی هر نوع ورزش یا پهلوانی است و یک بدن دیگر به ورزشگر مغولستان به همین ترتیب نتیجه 2-0 است. از لحاظ داشتن کمترین امتیازها در بخش حرکات یا اصولهای پرتابی ورزشگر روس رو به باخت دارد و همان ورزشگر مغولستان در خط حمله هست. چهار یک نهایی رقابت ها و به این ترتیب یکی از فرصت هایی که از بین رفت از سوی ورزشگری روس بود. کمتر از نیم دقیقه دیگر و این فرصت های واقعا کمیاب رو یا تکرار نشدنی رو باید ورزشگر روس اگر بخواهد در اینجا برنده شود استفاده کند، ولی این ورزشگر مغولستانی هست که باز یک بدن دیگر اجرا میکند، یک حرکات که امتیاز بدن میگیرد و 3-0 در لحاظ داشتن امتیازهای بدن یا حداقل امتیازهای گوشتنگیری. و آگاهی اول با ورزشگر مغولستان با دلیل اینکه کمکار بود سمندر محمدی اشاره کرد که حرکات ورزشگر مغولستان باعث به گرفتن آگاهی شد. به همین ترتیب دوستان با 3 امتیازی کمترین در گوشتین یعنی بدن ورزشگر مغولستان برنده شد. او به مرحله نیمه نهایی می رود و دیگر ورزشگر روس شانسی رسیدن به مرحله های بعدی را از دست داد. نکات برجسته یا همان جزئیات حرکات تکنیکی ورزشگران را مشاهده می‌فرمایید دوستان که چگونه ورزشگر مغولستان توانست که با کمترین حد اقل جزئیات تکنیکی در این رقابت دست بالا شود و مرحله نیمه نهایی برود.
و ایدیواندی پردیس ایسو ورزشکار از جمهوری اسلامی ایران در برابر هماوردش از جمهوری عربی مصر لامیا محمد حسن ابراهیم که با یک تکی سبز است. رقابت برای رسیدن به مرحله نیمه‌نهایی و وزن 57 کیلوگرم در کوشش یا تلاش اول کسی از ورزشکاران موفق به پرتاب کردن حریف نشد. عزیزی بختیار از تاجیکستان این رقابت را داوری دارد، داور درجه جمهوری. همزمان رقابت ها دوستان در دیگر گلیم هم پیگیری می شوند و یک پرتاب زیبای سمت چپی حرکات فنی و به همین ترتیب ورزشگر جمهوری عربی مصر کاری خوب کرد ابراهیم حسن و به همین ترتیب بسیار کار شایسته‌اش یک امتیازی پهلو بها گذاری شد. مسابقات بین المللی یا جهانی جام رئیس شهر دوشنبه در رشته گوشتنگیری ورزش سنتی تاجیکان که امروز موقع جهانی دارد، نفوذی بین المللی دارد، در حال پیگیری هست. مربی از جمهوری مصر واقعا خیلی مشوش به نظر می رسید و بعداً حداقل باید باشد به ورزشگر ایران ایدیواندی پردیس. موقعیت هست برای اجرا کردن حرکات. اصول های سراپا در حال اجرا شدن و هدف چندان موافق نیستند. در حال گرفتن به خط حمله بسیار سخت توجه میکند ورزشگر سفید پوش ایدیواندی پردیس و زیدی حمله را ببینید که چگونه صورت گرفت. اکنون با دستور داور رقابت را باز اثر خواهند گرفت. ورزشگران به سمت چپ کار میکند. ورزشگر سفید پوش ایدیواندی پردیس، ولی حسن ابراهیم هم خیلی زیدی حمله کار هست، ولی با این وسیله یک بار دیگر در خط حمله بسیار ماهر بود ورزشگر مصر حسن ابراهیم و بعداً امتیازی که آخرین حرکت ورزشگران داشت یک امتیاز بدن بود برای ورزشگر مصر حسن ابراهیم لامیا محمد.
و بالاخره ببینید چی جواب میگرداند ورزشکار سفیدپوش ایدیوندی پردیس. یک پهلو خیلی ماهرانه در ثانیه های پایانی دقیقه 4 این اتفاق افتاد. نتیجه امتیازات برابر می شود. خیلی آماده به نظر می رسند هر دو ورزشکار. و بالاخره باز هلوک معمولی داخلی. داور میگوید چیزی نیست، اما خیلی کوشش کرد. حسن ابراهیم خیلی تلاش کرد. نتیجه برابر ورزشکارانی که در چهار یک نهایی در دسته وزن 57 کیلوگرم رقابت دارند. یک بار دیگر اجرای اصول صورت میگیرد، اما داور در حالی که مراتبه اول حرکت صورت گرفت و توقف شد و بعد از توقف دوباره باز پرتاب صورت گرفت. مراتبه اول علاقه رقابت را منع کرده بود، دیگر دفعه دومی حرکات ورزشگر هیچ اهمیتی نداشت. به همین ترتیب دوستان عزیز ثانیه های پایانی 20 ثانیه تا انجام وقت اساسی. و باز ورودهای به موردی که صورت میگیرد. و به همین ترتیب وقت اساسی تمام می شود. دوستان 5 دقیقه از وقت معمولی تمام می شود و ورزشگر ایران که آخرین امتیاز رو به دست آورد در این رقابت برنده می شود. در وزن 57 کیلوگرم ایدیوندی پردیس ایسو این چهره اگرچه با مشکل بود پهلوی آخر را جبران کرد. یک بار دیگر نوارهای سوز کرده شده را میبینیم، ولی ورزشگر مصر بسیار نگران است. اعتراض دارد که چرا چنین اتفاق افتاده. و واقعا در این رقابت به نظر می رسید که ورزشگر مصر خیلی تلاش کرد، خیلی زحمت کشید، اما ورزشگر ایران در همین لحظه آخر که یک جواب بسیار قانع کننده گردانید بر حرکات حریف، Representative of Taipei, Li Wanting, with green yard, representative of Uzbekistan, Shafatova Khajan.
دوستان عزیز، رقابت‌های وزن 57 کیلوگرم ادامه دارند. ورزشگر تایپی که با لباس‌های سفید معرفی شد، لی وان تینگ و هماورد او از جمهوری همسایه ازبکستان خوجر شپواتووا با یک تک سبز است و در این رقابت دلشود بک از تاجیکستان داور درجه جمهوریوی این رقابت رو داوری میکند. با یک آگاهی که در این رقابت ورزشگر ازبکستان دارد، ورزشگر تایپی پیشتاز به نظر می رسد و به همین ترتیب اجرای اصولی که صورت می گیرد از سوی ورزشگر ازبکستان به نتیجه هست. در این بخوری المپیاد نسلی نماینده جمهوری قزاقستان Asmar Sayukova. And this contest winner representing Kazakhstan, Asmar Sayukova. دلشود زاده علیبک اکنون دستوری شروع دیگر باره یا مراتب دیگری رقابت را داد. ورزشگران ازبکستان بسیار ممتاز هستند در رشته ورزش های پهلوانی، اما از چی باشد که در اینجا چندان اصول های جذاب و دیدنی را مشاهده نمیکنه. یک بدن دارد ورزشگر تایپی و گواه از این هستیم که ورزشگر تایپی در این رقابت ممتاز هست. شایسته کاری دارد، نسبتاً حرکات خوبتر دارد، اما تو پایان وقت اساسی فرصت هنوز خیلی زیاد هست. می تواند یگان اتفاقی غیر چشم داشته بیفتد. و دلشود علیبک، دلشود زاده اشاره میکند که باید سرعت زیاد شود در این رقابت و یک بدن دیگر و ورزشگر سفید پوش از تایپی لی وان تینگ و همین ترتیب این هم یک حرکاتی معمولی که به نظر می رسد، اما ببینیم چی اتفاق می افته در ادامه.
اجرای اصول ماهرانه بود، اما چندان خوب اتفاق نیفتاد. دوستان عزیز، هواداران و علاقمندان گوشتن ملی، پرچم سه رنگ تاجیکستان در فضای صلح و ثبات طنین انداز است. از اینکه بسیار نورسان ما، جوانان ما شور و شوق زیاد دارند، هر پهلوانی که خوب گوشتین میگیرد آن را تشویق میکنند. شویده قلندر و در گلیم دیگر در حال رقابت کردن هست. دستگیری ویژه مخلصان را هم مشاهده می‌فرماید. به همین ترتیب در گلیم ما ورزشگر تایپی با دلیل اینکه 2 امتیاز بدن داشت در این رقابت برنده شد و حریف او از رسیدن به مرحله های بعدی ناکام شد. Representative of Syria, Salman Kenan Alham, who is representative of Egypt, Nada Ashraf Salah. نکات برجسته یا لحظه های تکرار را مشاهده فرموده دوستان عزیز که چگونه ورزشگر تایپی در برابر حریفش از ازبکستان پیروز شد. همزمان رقابت شویده قلندر و ورزشگر ناماشنای تاجیک در گلیم دیگر در برابر حریفش جریان دارد که این رقابت را نیز همزمان با اقتدار کارگردان ما نیز منظور شما میکند دوستان عزیز تا کمترین جزئیات از دیدی دوربین زیا سفر دور نماند و چنین یک مسابقاتی که واقعا پر اهمیت است برای یک جمهوری مورد مشاهده شما هم قرار بگیرد دوستان. به همین ترتیب دوستان با گلیم که گزارش مستقیم ما از اینجا جریان میگیرد به اینجا توجه میکنیم. باز داور از جمهوری اسلامی ایران است جناب امیر عباس رنجکش نام دارد این چهره که همکنون داوری میکند این رقابت رو. و ببینیم ورزشگری که با لباسای سفید است از جمهوری عربی مصر است و داوران بیرون شد. بله، مسحاقوف یکی از مربیانی که در با کمال رسانیدن شویده قلندر و خیلی زحمت کشیده است بسیار نگران هست که چی اتفاق میفته در جایی که شویده قلندر و یکی دیگر از امیدهای مدال طلا برای تیم ملی گوشتنگیران تاجیکستان است و با تتمی یا گلیم دیگر گذشتن دوستان عزیز. اگرچه در اصل نام اینها تتمی است ولی در گوشتن ملی ما گلیم میگوییم با دلیل اینکه از ورزش سنتی خود نمایندگی میکنیم. با گلیم رقم 2 میگذاریم دوستان عزیز، جایی که داوران هم عوض شدند و داور مرکز اسکندر اوبید هست که این رقابت را داوری خواهد کرد. این چهره با لباسهای سفید از جمهوری عربی سوریه و از جمهوری عربی مصر
ҳамоварди ӯ ба рақобат хоҳанд пардохт. бо либосҳои сафед Сама Кенан Адҳам ва бо либосҳои сабз Надо Ашраф Салаҳ Ҳасабелнабӣ. дар ҳамон лаҳзаи аввал ба назар мерасад ки хуб бошад ҳаракоти варзишгари Сурия. мухлисон ҳам парчамро ба ифтихори пирӯзии Шоида қаландаро ки дар гилеми дигар буд боло карданд ва Шоида ба марҳалаи баъди рақобатҳо меравад. ва хушбахтона дар дастаи вазни 70 килограмм барои варзишгарони тоҷик дар бахши рақобатҳои занон низ шанси дарёфти медали тилло ҳаст. бори дигар бардошту партоби моҳирона, як бадане ки довар ҳам ишора кард. бо ду бадан дар ин рақобат Само Кинан Адҳам пештоз ҳаст. бори дигар ҳам иҷрои усул сурат мегирад аз сӯи варзишгари сафедпӯш. Aslan Ruzvandan Ruzova Shamozan from Uzbekistan. Aslan Ruzveriyandan Prokopenko Elena from Russia. кӯшиши навбатӣ ин варзишгарон бенатиҷа буд. Само Кенан Адҳам ва бори дигар як зидди ҳамлае ки аз сӯи варзишгари Миср иттифоқ афтод, имтиёзе надошт ва довар дастури шурӯи рақобат медиҳад ё ҳамон гиред. 2 дақиқаи дигар то поёни вақти асосӣ ҳаст ва ҳалол. варзишгари Сурия аз худ дарак дод ки чӣ гуна дар ин марҳала аз рақобатҳои куштингирӣ ҷоми раиси шаҳри Душанбе омода ҳаст. яъне бисёр бо омодагӣ комил ба ин марҳала аз рақобатҳо омадааст ва мураббияш ҳам бисёр шод шуд аз ин ки шогирд ё дастпарвараш ба содагӣ дар марҳалаи чаҳорякниҳои баранда шуду ба марҳалаи баъди рақобатҳо меравад. як бори дигар мушоҳида мефармоед дӯстони азиз, бубинед ибтидо бар зидди ҳамла гузашт. дар зидди ҳамлаҳо хуб буд ҳаракаташ. дар зидди ҳамлаҳо бадан гирифт, 3 имтиёзи бадан дар зидди ҳамлаҳо гирифт, вале дар ниҳоят ҳамон усули камарие ки истифода кард, ин ҳам боз як имтиёзи бадан барои ӯ ба армуғон овард ва дар ниҳоят бо ҳамон усуле ки ҳамакнун рӯи тасвири графикӣ мо ҳаст, як ҳалуки маъмулӣ дар бахши саропо аз қисмати берун, имтиёзи комили ипон ё ҳалол. дар ҷудо ипон мегӯянд имтиёзи комилро, дар мо ҳалол. доварҳо иваз мешаванд дӯстони азиз. довари марказ, довари раҷаи байналмилалӣ ҳаст аз ҷумҳурии тоҷикистон ки рақобати навбатиро доварӣ хоҳад кард. Самандари Маҳмадӣ, ин чеҳра ки рӯи тасвир мушоҳида мефармоед. парчами тоҷикистон ҳам танинандоз аст. дӯстони азиз, шукӯҳу шаҳомат ва ҷалоли мусобиқоти
بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه در حال جریان است. از جمهوری ترکمنستان داوری درجه بین المللی این رقابت را داوری خواهد کرد. مراد قربانوف داوری درجه بین المللی و دو داور دیگر که او را کمک میکنند از آذربایجان و از جمهوری اسلامی ایران هستند. باید سفید نماینده جمهوری اسلامی ایران واحد بانیمداو باید سبز نماینده جمهوری تاجیکستان اکنون دوستان عزیز جفت نوبتی که معرفی شدند این هم خیراندش مرادزاده چهره ناماشنا با یک تک سفید و با یک تک سبز سهراب باقیوف. این چهره که روی تصویر نزدیک مشاهده فرمودید. سیراج‌الدین چاریف داوری درجه بین المللی از ازبکستان این رقابت را داوری میکند. دو داور دیگر از ایران و از آذربایجان به او کمک خواهند رساند یا کمک داور هستند. و اکنون ببینیم دو ورزشگر که از همدیگر آشنایی خوب دارند در رقابت در همان لحظه اولی با هم رویارو شدن یکم نقطه های ضعف یا سست یا سختی هم دیگر را می آموزند اگرچه آموخته باشند ولی به هر حال باز در اینجا هم میتونند یک بار دیگر در حال با هم برخورد کردن مشخص کنند که تا کدام درجه فرم معمولی هماوردانشان پای بر جا هست. شروع رقابت یا تازه رقابت شروع شد. در مرحله قپیدن یا همان مبارزه برای دریافت گریبان حریف به نظر می رسد که سهراب باقیوف ماهر هست. سهراب باقیوف خوبتر عمل می کند ولی خیراندش مرادزاده نیز ورزشگر دست و پا بسته نیست، بسیار خوب کار میکند. مرحله نیمه نهایی است دوستان عزیز. برنده این جفت به فینال می رود. برنده به فینال می رود دوستان عزیز و همزمان ما رقابت ورزشگران را تماشا داریم در وزن‌های مختلف، در وزن‌های گوناگون، در دو گیله. شهباز در حال به گوش میرسد که شهباز سیدابرارов در گلیم دیگر گوشتین میگیرد و شهباز سیدابرارov هم یکی از ورزشگران ناماشنای تاجیکی در میان سبک وزن‌ها اولین برنجی گرند اسلم را به تاجیکستان آورده بود و امروز بر رقابت‌های گوشتین ملی پیوست شده شهباز و بسیاری از ورزشگرانی که در جدا بودند و گوشتین ملی گذشتند، چون امروز مقام گوشتین ملی ما هم مقام بین المللی هست. برای پهلوانان میدان ها بازتر است، کشادتر است، وسیع‌تر است، یعنی امکانیت های بیشتری رقابت کردن دارند. اکنون مبارزه برای دریافت قپیدن موافق و در دو گلیم همزمان
ورزشگران تاجیکستانی هستند که شور و هیجان رو زیاد میکنن. شور و هیجان در سالن برگزاری مسابقات در مجمع محتشم ورزشی قصر تنیس و ورزش‌های آبی خیلی زیاد هست. از این رو واقعا مخلصان میتوان گفت که حضور و حلاوت میبردارند از تماشای صحنه‌های جالب، از تماشای رقابت‌های دیدنی. پرتاب مد نظر سهراب باقی و پرتاب سر شانه ولی به نتیجه بود. و کفکوبی مخلصان هم با گوش میرسد. ببینید چگونه تشویق میکنند با کفکوبی ها ورزشگران رو. خیلی زیاد تعداد هواداران و علاقمندان گوشتین ملی زیاد هستند در محل برگزاری. دوستان عزیز، مسابقه گوشتینگیری جام رئیس شهر دوشنبه امروز که بسیار با نفوذ شده است. تعداد کشورهای اشتراکچی هم یا اشتراک کننده حدود 40 کشور دنیا هست. مخلصان را ببینید چگونه شور و هیجان میبردارند در حالی که شهباز سعید ابرارov در گلیم دیگر برنده می شود. دوستان عزیز، واقعا مخلصی را هواداران و علاقمندان پهلوانی باید از مخلصان تاجیکستانی بیاموزند. با پرچم سه‌رنگ تاجیکستان در دست که دارند تشویق میکنند. در رقابتی که میان خیرالدین مرادزاده و سهراب باقی صورت میگیرد، نتیجه همان و برابر است. هر دو یک آگاهی دارند. قصر تنیس و مجمع ورزشی آبی امروز میزبان یک دیگر از مسابقه های با شکوه پرتاب سر شانه با نشستن با دو زانو بالای زمین ولی اجرای اصول به نتیجه بود. تصویری بالای هم از بالا بسیار تصویر عالیه که جزئیات حرکات ورزشگران هم به چشم میخورد. ورزشگرانی که از همدیگر شناختی خوب دارند، همدیگر رو خوب میدانند از رقابت‌های گذشته. از این رو رقابت آنها یکم از نگاه زمانی طول میکشد.
مراسم کشاده‌شوی مسابقات هم پس از چند لحظه برگزار می شود دوستان عزیز، اما قبلتر از آن رقابت های ورزشگران تاجیکستانی رو که بسیار قوه برابر دارند در برابر همدیگر، مخلصان هم با شور و شوق تماشا دارند. نتیجه برابر است، 1.5 دقیقه دیگر تا پایان وقت اساسی فرصت هست. مخلصان هم در حال تشویق و ترغیب هستند و با این ترتیب اجرای اصولی که صورت میگیرد بسیار خوفناک بود. قریب بود که سهراب باقیوف غافلگیر شود و یک اصول سره و پرتابی از سوی مرادزاده اتفاق بیفتد. به هر حال مرادزاده در پایان وقت اساسی از خود درک میدهد. سهراب باقیوف هم در مسابقاتی که اخیراً اشتراک داشت برنده مدال طلا شده است، ولی ببینیم اکنون در این مسابقه چی اتفاق میافتد و تا کدام درجه آماده بودن او معین میشد. یک بار دیگر و با این ترتیب بدن داوری مرکز چاریوف میگوید این عملکرد بدن است. خیلی عالی، خیلی عالی. به همین ترتیب سهراب باقیوف در کمتر از 1 دقیقه فرصت باقی ماندن امتیازی بدن به حریف واگذار کرد و احتمال دارد که با دلیل آسیب پذیری دیگر رقابت را ادامه ندهد و خیراندیش مرادزاده با یک بدنی که بود تا اینجا بعداً به نظر می رسید که داور داده باشد در این رقابت برنده شد و به مرحله بعدی رقابت ها می رود. دوستان عزیز این چهره خیراندیش مرادزاده دوستان عزیز پس از 3 دقیقه دیگر رسمی کشاده شوی یا مراسم کشاده شوی مسابقه بین المللی گوشتینگیری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه برگزار می شود. دوستان عزیز شبکه تلویزیونی دوشنبه رو ترک نکنید. اتفاقات ورزشی مهمی روز را نیز با هم ببینیم. آنچنان که از بلندگویک اعلان کردن پس از چند لحظه مراسم تقدیم جایزه ها است. پس از 3 دقیقه اگر اشتباه نکنم، ولی به هر حال ما هم منتظر میمونیم. اگر رقابت باشد رقابت رو منظوری هواداران و علاقمندان خواهیم کرد و اگر مراسم تقدیم و مراسم کشاده شوی باشد پس مراسم کشاده شوی رو به همین ترتیب دوستان عزیز شبکه تلویزیونی دوشنبه و ورزش رو پیگیری کنید تا از این اتفاقات مهم ورزشی روز سر وقت با خبر شوید. اینک دوستان عزیز مرحله حساستر رقابت ها شروع می شود، جایی که برای رسیدن به مرحله نهایی تلاش میکنند. 3 داوری که روی تصویر ملاحظه میکنید با هدایت رنجکش عباس داور مرکز از جمهوری اسلامی ایران، همچنین سیراج‌الدین چاریف از ازبکستان و از آذربایجان هفدون علیف این رقابت را قضاوت خواهند کرد. مرحله نیمه نهایی رقابت ها رسیدن برای فینال، جایی که در این مرحله رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی حضور دارد و امیدوار هستیم که رقابت های جذاب و دیدنی هم منظور شود. داوران هم یک بار دیگر معرفی می شوند دوستان عزیز و بعد از آن ورزشگران رو هم معرفی خواهیم کرد. اینک داوران معرفی شدند دوستان عزیز، اسمی آنها را یادآور شدند و این هم رنجکش عباس امیر از ایران،
با لباس‌های سفید یا یک تک سفید از سمت چپ تصویر ما و شما است. ورزشگر یا با نمایندگی از تاجیکستان، ورزشگری ناماشنای تاجیک میرزا جمیل رمضانوف، آنه که با دست راست داور اشاره میکند و در سمت چپ تصویر ما است. با یک تک سبز باشد علی جان باقیوف، یک دیگر از سلاله پهلوانی باقیوف ها، ورزشگرانی که از همدیگر آشنایی خوب دارند، در صحنه رقابت‌های داخل جمهوری بارها روی هم قرار گرفتند. اکنون ببینیم چی اتفاق میافتد. همزمان در دو گلیم رقابت‌ها جریان دارند و ببینیم مخلصان که با شور و هیجان آمدند، الکی به همان ویژگی مهارتی مخلصی خود مخلصی میکنند و ببینیم این با قدرت و نیروی پهلوانان تا کدام درجه تاثیر میرساند. میرزا جمیل هم کوشش میکند. یادآور میشم که سهراب باقیوف در دسته وزن 65 کیلوگرم برادر همین علی جان باقیوف بود که از خیراندش مرادزاده شکست خورد و اکنون علی جان باقیوف در دسته وزن 71 کیلوگرم امید یگانه به دست آوردن مدال طلا در این مسابقه خواهد بود. موقعیت، فرصت برای رمضان و ضد حمله ها برای علی جان خواهد بود، ولی قدرت و توانایی و ضد حمله های به مورد باعث می شود که این ورزشگران کسی در برابر حریفش نتواند اصول را به اجرا در بیارد یا اصول بکند اجرا کند. به هر حال فنون صنعتی کشتی یا گوشتینگیری را تا اینجا هر دو هم توانستند که اجرا کنند. اکنون از سمت راست با دست چپ محکم قپیدن میرزا جمیل و ورودی و با جفتی دستان، اصولی که در گذشته اصول گرمشت میگویند و این گرمشت تا کجا تاثیر میرساند، ولی فرار از حمله حریف. فرار از حمله حریف در اینجا باعث نمی شود تا با علی جان باقیوف یک آگاهی داده شود و ببینید چگونه رجوع برای اجرای اصول میکند. رمضان موفق نمی شود. یادآور میشم که این مرحله از رقابت ها را رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی از نزدیک تماشا دارند و آنچنان که از گذشته هم میدانیم حضور شخصیت های ابرمرد با ورزشگران جمهوری یک نیروی توانمندی و یک انگیزه میبخشد و ببینیم تا کدام درجه اکنون استعداد ورزشگران تاجیکستان در اوج و یا میدرخشد. آگاهی و علی جان یاقب افتادند الکی و ویژه اصول های کمری در حال اجرای اصول هست میرزا جمیل. یک مراتبه دیگر ببینیم با این ترتیب از قسمت کمر ببینید میرزا جمیل هم جای ترس و هراس ندارد، ورود می شود تا اصول را اجرا کند. چاریف که کمک رسان داور مرکز هست میگوید باید سرعت رقابت ها افزوده شود. با این ترتیب دویومین آگاهی با ورزشگر یک تک سبز داشته میدهند که این تنبیه می شود و در صورت تکرار شدن آگاهی احتمال دارد که علی جان از دور رقابت ها حذف شود، برای مدال برنجی قناعت کند.
و فرصت برای یک اجرای اصول هلوک معمولی داخلی، اما این هم اتفاق نیفتاد. مخلصانی که با شور و هیجان آمدند، تشویق میکنند، دستگیری میکنند. یک بار دیگر فرصت برای رجوع دوباره و وارد شدن به همان اصول های معمولی که پدر او اجرا میکرد در زمان اوج استعداد یا همان حرفه‌ایتش. رستم باقیوف شاید از نشستگاه این سالن برگزاری مسابقات یا این مجمع تماشا دارد، ولی اخلاق ورزشی باقیوف ها آنچنان بلند است که صدا بلند نمیکنند. واقعا از رکنهای مهمی گوشتنگری یا پهلوانی که احترامی حریف است در مد اول می ایستد. به نظر می رسد جایی که سهراب معذرت علی جان آسیب دیده بود، دوباره به پزشک نیاز دارد و کمک های اولیه پزشکی به او رسانیده می شود. تا این فرصت کارگردان ما حضور مخلصان را منظور می کند. از شکوه و جلال و تنتنه های نوروز عجم، نوروز بین المللی می گوییم دوستان عزیز، نوروز بین المللی که امروز واقعا در تاجیکستان صاحب استقلال با شکوه و جلال تجلیل می شود. آنهایی که فدایی ساحه گوشتنگری هستند در این رشته زحمت میکشند، تشویق میکنند و اجرای اصولی که از سوی علی جان بود، اما این هم چندان موفقیت آمیز نبود. گوشتن ملی تاجیکان که میراث طلایی نیاگان است و گوشتنی که هم ردیف نام ملت است، امروز با ببینید با به هم آمدن زیاده از 39 کشور دنیا از 3 قطعه عالم برگزار می شود. به همین ترتیب 5 دقیقه از وقت معمولی رقابت تمام می شود. میرزا جمیل رمضانوف به مرحله نهایی یا به فینال می رود در دسته وزن 71 کیلوگرم. بله، میرزا جمیل رمضانوف به فینال رقابت های پنجمین مسابقه بین المللی گوشتنگری برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه می رود و یک سالتو یا همان ویژگی های حرکت اکروباتیکی هم از خود به نمایش می گذارد. در این رقابت دوستان یگان حرکات ویژه به مشاهده نرسید. به هر حال بودند لحظه های ورود یا داخل شدن یا به اجرای اصول کردن ورزشگران، اما کسی از آنها نتوانست که یک اصولی که با گرفتن حد اقل امتیازها سبب شود به آن نزدیک شوند.
اکنون داوران عوض می شوند دوستان عزیز. داوران هم معرفی می شوند و پس از چند لحظه ورزشگران دسته وزن 78 کیلوگرم به صحنه رقابت حاضر خواهند شد. این داور که روی تصویر مشاهده میکنه دوستان عزیز سمندر محمدی هست که قبلا هم معرفی شد. با یک تک سفید گامبولد گانسیتسق با یک تک سبز باشد از جمهوری اسلامی ایران. ایدواندی پردیس هست. این چهره که روی تصویر نزدیک هم مشاهده فرمودید و رسانه های با نفوذ جهانی هم مسابقه گشتینگیری را تشویق میکنند دوستان عزیز. مسابقه گشتینگیری که امروز مقام بین المللی دارد. خیلی و پرتابی که اجرا می شود از سوی گامبولد گانسیتسق ورزشگر مغولستان که در مرحله مقدماتی هم بسیار خوش درخشیده بود و این بار هم در حال رخشندگی هست. بسیار خوش هنرنمایی میکند. استعدادش هم فوق‌العاده به نظر میرسد. یک و نیم دقیقه از وقت معمولی تمام شده ولی تو اینجا فقط چند حرکات از ورزشگر مغولستان را مشاهده کردیم. آگاهی اول به ورزشگر یک تک سبز داشته ایدواندی پردیس. و بالاخره ببینید چی حرکات جذابه. در نهایت پهلو داد داور مرکز اما به نظر می رسید که حلال باشد. اون امتیازی کامل حلال بود اما داور شاید اینجا گذشت کرده باشد. نوارهای سوس کرده شده اگر تقاضا می شد شاید در مورد آن حلال قضاوت می شد. اما به هر حال امتیازی ناکامل ورزشگر مغولستان که به دست آورد می تواند در این حالت دیگر کامل باشد. عجب کارنامه، بسیار یک پرتاب زیبا حلال، امتیازی کامل به دست آمد و به همین ترتیب دستی ورزشگر مغولستان بالا شد. او به مرحله نهایی می رود و برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه مبارزه خواهد کرد و برای به دست آوردن مدال برنجی ایدواندی پاردیس یا پردیس شانسی بسیار خوب پیدا کرد. به همین ترتیب جزئیات فنونی اجرا شده از سوی ورزشگر مغولستان را مشاهده میکنه دوستان عزیز. گامبولد گانسیتسق بسیار عالی اجرای اصول کرد. به همین وسیله دو مرتبه با جفت دستان قپیدن از آستین حریف و بعدا بسیار ورودی به مورد، یک مرتبه از جفت دست و مرتبه دیگر از یک دست که امتیازی کامل حلال به همین وسیله رقم خورد و داور مرکز سمندر محمدی هم دستش رو
بالا کرد به صفت ورزشگر والی. به این ترتیب همکنون به رقابت بعدی توجه خواهیم کرد، جایی که ورزشگر از فدراسیای روسیه در برابر حریفش از تاجیکستان قرار میگیرد. یک دیگر از رقابت های جذاب و دیدنی در انتظار ما است. دوستان عزیز، ما رو ترک نکنید. شبکه های تلویزیونی دوشنبه و ورزش جزئیات و همچنین رویدادهای مهم روز را منظور شما خواهد کرد. و دوستان عزیز، این داور که یک دیگر از عضوها یا که اعضای فدراسیون جهانی گوشتینگیری هست، شیخان علی سیروج، این چهره که روی تصویر ملاحظه میکنه دوستان عزیز، رقابت نوبتی نیمه نهایی رو داوری خواهد کرد با یک تک سفید نماینده فدراسیون روسیه. و علی کورژف در برابر فرهادوف رحمت‌الله قرار میگیرد. جفتی ورزشگران در مرحله چهار یک نهایی و مرحله یکم و دوم هم بسیار ماهرانه هنرنمایی کردند. همچنین ولی کورژف ورزشگر روس هم در مرحله گذشته بسیار خوب هنرنمایی کرده بود. در برابر حریفانش با اصولهای پرتابی یا ضربه های فنی برنده می شد، یعنی جای شک و تردید نداشت. از لحاظ ولی فرهاد رحمت‌الله بیکوف در همان لحظه موقعیت پیدا کردن یک بدن میگیرد. اما بدن داده میشد. بله، به نظر می رسید که پهلو داده بود، ولی بدن در نهایت. رقابت ها جذابتر و دیدنی تر می شوند دوستان عزیز. مهمترین رویدادها، شکوه و هیجان ورزش عالمگیر پهلوانی، این سنت نیاگان تاجیکان را از شبکه های دوشنبه و ورزش پیگیری کنید. خیلی ماهرانه، خیلی جذاب و دیدنی دوستان عزیز. امروز واقعا در آغاز فصل ورزشی کشور یک مسابقات با نفوذی که برگزار شد، یک عملکرد جذاب. داور میگوید چیزی نیست، داور گفت چیزی نیست، اما تا جای رحمت‌الله فرهادبک نگران خواهد بود. فرهادوف رحمت‌الله بک به نظر می رسد بسیار آماده است در این رقابت ها. و کورژف هم ورزشگر پر اقتدار هست. کمالوف هم تشویق میکند. کمالوف که خود هم پهلوانی میکرد، امروز تشویق میکند همدیار خود رو. شاید زمان هم تیم هم بودن، در یک دسته مشق میکردن، تمرین میکردن. امروز واقعا این تالار مجمع قصر تنیس و ورزش آبی شهر دوشنبه، قلب تاجیکستان، مالامال از هواداران و
тасвирҳои наздик ҳам бисёр тасвирҳои нозук ва муҳиме ки коргардони мо манзур мекунад ва ҷазобияти гӯштингириро ба шумо ба намоиш мегузорад. Мубориза барои қапидан, чанг задан бисёр олӣ, бисёр олӣ. Доро Садуллоев дар тасвири наздик якам заҳмат мекашад то ҷузъиёти қапидан, чангол ва панҷаи варзишгар ва як пойзанӣ бисёр ҷаззоби дигари Раҳматулло Бек Фарҳодов хеле моҳирона буд, худаш ҳам ҳайрат зада ҳаст. ва ин шӯру шавқро бубинед дӯстон, шӯру шавқ. Раҳматулло Бек Фарҳодов аҷаб корномае кард, пойзание ки худаш чашм интизор набуд ки ин усул иҷро шавад. бисёр моҳирона буд усуле ки иҷро кард. Зиё Сафар коргардони мо ҳам акнун ҷузъиётро аз тасвирҳои наздику миёна манзур мекунад ва ҳузуру ҳаловат хоҳем бардошт. бинандаҳои шабакаи телевизионии варзиш ва шабакаи телевизионии Душанбе ҷузъиётро бо ҳам бубинем. чӣ гуна мухлисон, ҳаводорону алоқамандон ин ҷузъиётро пайгирӣ мекунанд. бубинед, ибтидо аз қисмати гардани ҳариф ба ин дасти чап ҳаракат кард, бисёр маҳкам гирифт, аммо муваффақ нашуд. аммо тасвири баъдиро бубинем. ба ин тартиб наздик буд, инҷо наздик буд ки як иштибоҳе сар, вале бубинед ба ин равиш пойзании моҳиронае ба пои чап кард Раҳматулло Бек. як бори дигар аст зовияи дигар ба ин тартиб. хеле олӣ, аҳсан, бисёр кори хубе кард Раҳматулло Бек ки худаш ибтидо мутмаин набуд ки ин амалкардию имтиёзи комили ҳалол аст ва дар ниҳоят ҳалол буд. офарин, аҳсан, ва ба рақобати баъдӣ таваҷҷӯҳ хоҳем кард. акнун дӯстони азиз боз ҳам шоҳиди шӯру ҳаяҷони мухлисон мешавем. онҳое ки ба истиқболи варзишгарони номошнои тоҷик дар саҳнаи рақобатҳои ҷаҳонӣ шӯру ҳаяҷон барпо мекунанд. се доваре ки мулоҳиза мефармоед аз ҷумҳурии исломии Эрон, Озарбойҷон ва ҷумҳурии арабии Миср ҳастанд. ва ин чеҳра ки рӯи тасвир мулоҳиза мекунед дӯстони азиз, аз кунҷи сабз бо аз кунҷи кабуд Ҳақназар Назаров дар баробари ҳамовардаш аз Узбекистон аст. Умар Бозоров, ду варзишгари моҳир, ду варзишгари мумтоз дар баробари ҳамдигар қарор мегиранд ва имрӯз ҳам ба назар мерасад ки ҳарифони арзандаи варзишгарони мо аз Узбекистон бошад. аз Озарбойҷон варзишгаре ки ёдовар шуде Ҳаҷдум Алиев, аз ҷумҳурии исломии Эрон Ранҷкаш Аббос ва Райҳон аз ҷумҳурии арабии Миср. акнун дӯстон Ҳақназар Назар ки ташвиқ мешавад, бубинем чӣ гуна дар баробари варзишгари ӯзбекистонӣ ҳунарнамоӣ мекунад. истеъдоди ду паҳлавоне ки баробар ба назар мерасад аз лиҳози оне ки ҳам Ҳақназар ва ҳам варзишгари
ازبکستان. عمر بزرگ هم در رقابت‌های گذشته بسیار ممتاز بودند، بسیار ماهر بودند. هر دو هم در برابر هماوردان یا حریفانشان بسیار چابکانه عمل میکردند. یک مرتبه اجرای اصول به سمت چپ و باز همان حرکت فنون پای. فنون پای بسیار به مورد، اما به این ترتیب ببینید چگونه حتی مخلصان هم پهلوانان رو همراهی میکنند با صداهایشان قریب که آنها رو تا به لحظه رسیدن به بالای زمین یا بالای گلم همراهی میکنند. نزدیک می شود فاصله برای اجرای اصول و این خطرناک خواهد بود. حق نظر نظرف در رقابت‌های داخلی کشور ممتاز هست، اما در رقابت‌های جهانی در گشتین جودو کارش آمد نکرد به تعبیر، یا چندان کارش با برار یا موفقیت آمیز نبود. از این لحاظ با گشتین ملی، گشتین سنتی گذشت و در این رشته موفق شد. در مرحله گذشته هم بسیار موفقیت آمیز عمل کرد و اینک در مرحله نیمه نهایی است و برای رسیدن به فینال تلاش میکند. اما تا کجا موفق می شود این رو وقت نشان خواهد داد. در دو بخش میدان دوستان، هم در گلیم یکم هم در گلیم دوم، دو ورزشگر که هم تیم هستند در یک مکان در یک تالار تمرین میکنند. هم عمر سفروف و هم حق نظر نظرف در برابر عمر بزرگ رقابت دارد. عمر سفروف او هم تیم هست با حق نظرف. رقابت های جذاب و دیدنی دوستان عزیز در دسته وزن 70 کیلوگرم هست. معذرت 86 کیلوگرم، وزن 86 کیلوگرم است دوستان عزیز. خیلی جذاب، خیلی دیدنی. در جستجوی کمربند حریف است حق نظر. و قریب که موفق میشد، قریب. و موقعیت برای حق نظر و زیدی حمله. اینجا ببینید هیچ بخش از بدن حق نظر به زمین زده و این بدن هست دوستان عزیز. اکنون حق نظر باید تلاش کند، حق نظر باید کوشش کند تا در بخش زیدی حمله ها موفق به کسب امتیاز شود. اما تا کجا میتواند یا نه این رو وقت نشان خواهد داد. این رو وقت نشان میدهد و اجرای اصول میکند. این پهلو است، خیلی عالی، اما حلال میگوید
داور حلال میگوید. عجب کارنامه دوستان عزیز. حق نظر نظروف در یک رقابت جذاب و دیدنی حق نظر نظروف توانست که حریفش از جمهوری ازبکستان رو با یک پهلو مغلوب کند و به مرحله بعدی رقابت ها به فینال برود، جایی که برای به دست آوردن جام رئیس شهر دوشنبه تلاش خواهد کرد. و این هم جزئیات از حرکات پایانی حق نظر نظروف که در فینال پس از همین 5 ثانیه دیگر قرار خواهد گرفت. و اینک دوستان عزیز شور و شوق مخلصان به خاطر موفقیت حق نظر نظروف در دسته وزن 86 کیلوگرم هست که حریف بسیار سرسخت و پرزورش از ازبکستان را از صدر را برداشت و همین ترتیب به مرحله فینالی رقابت ها می رود. جزئیات فنی، حرکات فنی رو میبینیم از سوی حق نظر نظروف که در کمترین فرصت توانست در برابر حریف ناباب خود بسیار خوب بیستد. ببینید اینجا زید حمله بود از سوی ورزشگر ازبکستان و در زید حمله یک امتیاز ناکامل گرفت، ولی ببینید انا همین پرتابی که زید حمله از سوی عمر سفروف ازبکستانی بود، عمر بازاروف معذرت، و بعدا انا همین پرتابی که از سوی حق نظر صورت گرفت. ببینید چگونه بود، کمربند را بسیار به مورد قپیده بود و در حال اجرای اصول تکنیکای پای بسیار موفقیت آمیز عمل کرد. درگیری رقمی دوم رخومی نیمه نهایی وزنی تا 70 کیلوگرم برگزار می‌گردد. بدیل دعوت کرده می‌شود نماینده جمهوری تاجیکستان شاهیدا کلندارова و نماینده فدراسیون روسیه الینا پروکوپیووا. Beginning number 1, center referee, referee international category Amin Abbas Ranjkar, Iran. Co-referee, referee international category Sirojuddin Choriyev, Uzbekistan. And co-referee, referee international category Ali Siroj Sheikhan.
اینک دوستان عزیز رقابت مرحله نیمه نهایی دسته وزن 70 کیلوگرم است و ورزشگرانی که همکنون معرفی می شوند. دسته وزن 70 کیلوگرم ورزشگر تاجیکستان این چهره جانان نظرова در برابر هماورد یا حریفش از قزاقستان از هر سلیخова رقابت میکند. داور مرکز از جمهوری اسلامی ایران جناب رنجکش عباس امیر هست که این رقابت رو داوری میکند. ببینیم جانانه که در رقابت های مسابقات میدانی در نوروز بین المللی بسیار جایزه ها میگیرد. اکنون ببینیم امروز چگونه آماده است تا در برابر ورزشگر قزاقستان هنر و استعدادش رو به نمایش بگذارد. داوران درجه جهانی این رقابت رو قضاوت میکنند. علی سیراج شیخان از عربستان سعودی و همچنین سیراج الدین چوریف از ازبکستان کمک داور هستند. جانانه اونه که امروز بسیار خوب تشویق خواهد شد. همچنین همزمان گفتیم در گلیم دیگر نیز ورزشگر دیگر تاجیک شایده قلندر و رقابت دارد. او هم مورد تشویق ویژه هواداران هست. و واقعا من هم احسن میگویم با تیم نواربردارانه که جزئیات حرکات ورزشگران رو از دوربین خود کنار نمیگذارند. عادی ترین حرکات در دوربین آنها ثبت می شود و جانانه که در حال اجرا کردن اصول های جانانه هست. اما ببینیم آیا میتواند جانانه اجرای اصول کند، یعنی اصول اجرا کند که همسان نام خودش باشد، یعنی جانانه باشد. اصول های جذاب و دیدنی و واقعا حیرت انگیز رو اصول های جانانه میگویم مجازاً و این گونه اصول ها رو احتمال هست که جانانه با اجرا در بیارد. به هر حال کوشش میکند اما موفق نشد. یک بدن دارد، این یک بدن میتواند برای جانانه کافی باشد در صورتی که 2 دقیقه و 12 ثانیه دیگر رو تا به پایان برساند. به همین ترتیب دوستان 2 دقیقه دیگر فرصت هست، فرصتی که میتواند برای جانانه نقشی تقدیر حل کننده بازی کند. جفتی گریبان رو واگذار کرده و جفتی دستی حریف رو محکم گرفته. ورود به سمت چپ و بالاخره موفق می شود. عجب کارنامه، تکنیک پای ها، روش پای ها کار را خوب کرد. پهلو جانانه اصول جانانه کرد. به همین ترتیب در مرحله نیمه نهایی قدرت نمایی بسیار ماهرانه داشت. 1 دقیقه و 34 ثانیه دیگر یک پهلوی دیگر میتواند جانانه رو به فینال برد. عجب تصویر زیبا، آفرین. چون این یک تصویرهای هستند که جذاب میکنند گزارشی ما را، تصویرهای ما را. آفرین. واقعا در برگزاری این مسابقات به همه دستاندرکاران میسازد که عرض سپاس و تشکر کرد. آنهایی که در بخش فنی تکنیکی تلویزیون زحمت میکشند، نواربرداران، همه بخش‌های تکنیکی و آنهایی که در مدیریت برگزار کردن این مسابقات زحمت کشیدند. یک دقیقه کامل تا پایان انجام وقت اساسی
و جانانه در فینال رقابت‌های پنجمین مسابقه گشتنگیری جام رئیس شهر دوشنبه در آستانه جشن جهانی نوروز 2024. دوشنبه گل شکوفان، دوشنبه دلربا امروز مکان برگزاری چنین یک مسابقات با شکوه است و این آغاز میزبانی هست در سال 2024. از این به بعد هم مسابقات با شکوه تر خواهد بود که ما هم حتما خواهیم دید و شاهد خواهیم شد. ثانیه های پایانی هست. جانانه فقط با حرکات دروغین میتواند که از حریف فرار کند، فقط واگذار نکند همان سمتی که مناسب است برای اجرای اصول کردن حریف. سی و 5 ثانیه دیگر برای جانانه و حریف یو از قزاقستان از هر و با جانانه یک آگاهی با دلیل اینکه در قسمت آخری وقتی معمولی بیشتر فرار میکرد از حمله های حریف و این هم طبیعی هست، باید چنین باشد و چنین عمل نشان دادن. چنین کاری که به ساما رسانید این البته سود بخش خواهد بود، این منفعت بخش خواهد بود. و بالاخره ببینید یک اصولی از خود گذشتگی و اجرا در میارد ورزشگر قزاقستان، یا اجرا میکند اما موفق نمی شود. اصولی که خود را فدا کرد تا آن اتفاق بیفتد اما اتفاق نیفتاد. به هر حال ثانیه های پایانی وقت اساسی 5 4 3 2 1. یک ثانیه دیگر اگر داور صبر میکرد وقت تمام بود، ولی با همین اجازه دادن در لحظه پایانی وقت تمام می شود و جانانه نظر و این چهره اونه که در مسابقات جهانی کورش مدال برنجی دارد در کارنامه‌اش. جانانه نظر و برنده مدال برنجی چمپیونات جهانی کورش است و اکنون به فینال می رود. در فینال اگر برنده شود بسیار شانسش خوب خواهد بود. واقعا خوب کار کرد. یک بار دیگر نوارهای تدریجی سوس کرده شده را خواهیم دید دوستان. جانانه که نسبتا کارش شایسته کاری بود، فرق میکرد نسبت به حریفش و به این ترتیب یک بار دیگر مشاهده می‌فرمایید دوستان که چگونه جانانه نظر و ببینید انا همینجا بود که اجرای اصول کرد از سمت بیرون با پای چپ اجرای اصول کرد و این اصول یکی از حرکات تقدیر حل کننده جانانه در رقابت مرحله نیمه نهایی بود. و اکنون دوستان عزیز آخرین رقابت مرحله نیمه نهایی در میان سنگین وزن ها رو میبینیم در بخش زنان و همچنین در بخش مردان هم در گلیم دیگر، جایی که خورشید مجیدوف پهلوان ناماشنای تاجیک در برابر شریف نظریوف رقابت میکند. آنهایی که از پشت همین میدان علاقه برای رقابت کردن به گلیم دیگر میروند یا به میدان دیگر. نه خورشید مجیدوف نه، بلکه ورزشگر او ازبکستانی هست در برابر شریف نظریوف.
و улуғбек раҳимов варзишгари тоҷикистонӣ дар баробари ҷандриев шермуҳаммад қарор мегирад. шермуҳаммад ҷандриев дар баробари улуғбек раҳимов бародари тимур раҳимов ки варзишкори шумораи яки ҷаҳон аст. дӯстони азиз, дар бахши ҷудо доварон ҳам иваз шуданд. дӯстони азиз, рақобатҳои одилона мунсифонаро хоҳем дид. инак дӯстони азиз, марҳалаи ниманиҳоии охир дар майдони мо дар гилеми дуюм, ҷое ки ин чеҳра довари марказ аз Арабистони Саудӣ ҷаноби Али Сироҷ Шайхан ин рақобатро доварӣ мекунад ва варзишгари Тоҷикистон аз самти рости тасвир аст бо яктаки сафед. ин чеҳра шермуҳаммад ҷандриев дар баробари ин чеҳра улуғбек раҳимов варзишгари тоҷикистонӣ дар рақобатҳои ба изофаи 86 килограмм ё сангинвазнҳои гӯштингирӣ ки тибқи барномарезии дастандаркорон аз ҳама сангинвазнҳо дар вазни ба изофаи 86 килограмм рақобат хоҳанд кард. рақобатҳои ҷолибро дӯстони азиз дар ду татами ҳамзамон тамошо мекунед. дар татами ё ҳамон гилеми дигар Шарифҷон Назриев баранда шуд. дӯстони азиз, ӯ бо имтиёзи комил. акнун шӯру ҳаяҷон дар ин ҷо чӣ гуна хоҳад буд агар улуғбек тавонад дар баробари ҷандриев аз ҳамон имтиёзҳои партобӣ ҷаззобу диданӣ хуб истифода кунад, пас воқеан бахт бар рӯяш хоҳад хандид, воқеан муваффақ хоҳад шуд. агар тавонад аз сади ҳамин ҳарифаш бигузарад, ба финал хоҳад рафт ва дар финал бо Шарифҷон Назриев рӯбарӯ хоҳад шуд. алакай дар ба номи Шарифҷон Назриев медали яке аз медалҳо хоҳад буд ва ғолиби ҳамин ҷуфт ҳам яке аз медалҳоро баранда хоҳад шуд агар дар ин ҷо баранда шавад. ёдовар мешавам ки ҷандриев шермуҳаммад яке аз паҳлавонони воқеан сарсахт аст, яке аз паҳлавононе ки метавонад ба дилхоҳ ҳариф дар вазъу шароити мусоид хатар эҷод кунад, яъне варзишгари хатарноке ҳаст. ва улуғбек ҳам бисёр хуб дар баробари ҳарифаш меистад. улуғбек раҳимов ва дар ин ҷо ҳамон шумора ё ҳамон нумраи махсусе ки довар дар сари сина дорад ҳафтид ва як муддат танаффус буд. акнун ва варзишгари ӯзбекистон дар рӯи намолавҳа ё ҳамон табло як паҳлӯ ва як огоҳӣ нишон дода шуда. воқеан гуфтам ки варзишгари ӯзбекистон аз зумраи варзишгарони хатарноке ҳаст.
از زمره ورزشگرانه که میتواند برای دلخواه حریف نوبو باشد و همچنین یکی از مدعیان هست برای رسیدن به مدال در این مسابقات. و ورود اولوغبек برای پرتاب کردن. تیمور رحیموف هم بسیار نگران هست، مشوش از اینکه برادر او در برابر یک ورزشگر مقتدر، یک با اقتدار هست. قپیدن و اجرای اصول کردن و اجرای اصول دیگر باره سر شانه از سوی جندریف. جندریف به نظر می رسد که در این رقابت از لحاظ فنی و تکتیکی خیلی خوب آماده است. سرود وطنخواهی از سوی مخلصان با اجرا در می آید، زنده می سرایند آهنگ های وطنخواهی را. و یک پایزنی زیبای قریب اتفاق می افتاد، اما کنترل خوب نداشت در اینجا، خوب اداره نمی کرد تعادل حریف رو، وگرنه می توانست با قدرت دستان کار را تمام کند. 38 ثانیه دیگر اجرای اصول هلوکی معمولی، ولی چی علاج نمیتواند دیگر. توصیه تیمور رحیموف هم اثر نمیگذارد. 34 ثانیه دیگر تیمور رحیموف از سمت کران کامرایی که هست از آن سمت تشویق دارد و بالاخره اجرای اصول یا ضد حمله که یک بدن دیگر به ارمغان آورد و این هم نیداهای تیمور رحیموف برای برادرش. یک پهلو فقط میتواند در اینجا کاری ورزشگر ازبکستان را تمام کند، یک پهلو. ولی جندریف هم ورزشگر ماهر هست، دیگر نمیتواند کار بکند. اولوغبek ثانیه های پایانی. به همین ترتیب اولوغبek قدرت و توانش نرسید تا در لحظه های پایانی با نیداهای با حرارت برادرش تیمور رحیموف یک انگیزه دیگر ببخشد و شیر محمد جندریف در این مرحله نیمانی های برنده می شود. او به فینال رقابت ها می رود. در فینال با شریف جان نظریوف، فرزندی و پهلوان ناماشنای تاجیک خیرالله نظریوف روبرو خواهد شد. خیرالله نظریوف که اولین مدال برنجی بازی های آسیایی را به تاجیکستان آورده، امروز هم سلاله پهلوانی ایشان در میدان رقابت های داخل جمهوری از مسابقه های جهانی مشخص و نموددار هست. ببینید این بود پهلوی که ورزشگر ازبکستان جندریف شیر محمد با اجرا در آورد و به همین ترتیب یک مرتبه دیگر مشاهده یا ملاحظه کنه دوستان که چگونه جزئیات حرکات فنی جندریف برتر بود در این رقابت. به همین ترتیب دوستان عزیز پس از چند لحظه فینال برگزار می شود، اما قبلتر از فینال
دوستان عزیز اینجا از شبکه تلویزیونی دوشنبه بنده کریم خان بیگمتوف زندگی همراهی شما اظهار سپاس و تشکر میکنم از سوی خود و تمام همکارانم از بخش تکنیکی تنتنه‌های جشن باشکوه نوروز بین المللی و روز مادر را به شما خجسته میگویم. هرچند که دوستان عزیز برای ما فهرست یا همون روی خط فینالیستان رسیده است، ولی ما نفرانی که گوشتین میگیرن علاقه میشناسیم اونها را. این پهلوانانی هستند که یکی در گشتن جدا و دیگری در گشتن کورش همیشه سبزیدند. اگر ما از نشان برنجی شعباز در گرانسلام گشتن جدا گوییم، از نشان برنجی خیراندش مرادزاده از گشتن کورش میگوییم و نبرد میان پهلوانان آغاز شد و مرادزاده خیراندش جداگی سفید یا یکتگی سفید غنیقترش که این گشتنگیری است ببر کرده است و شعباز سعید ابرارов باشد با یکتگ سبز نبرد میکند مقابل این حریف خویش. اولین وزنی که مردم 65 کیلو را تشکیل میدهد. دو پهلوان ما به قسمت فینالی رسیدند. حالا اینجا مرادزاده خیراندش برای پرتافت رقیب کرد و عکس العمل از جانب شهباز بود. شهباز پروازش به مثل عقابان است در گشتین، خوب گشتین میگیرد. براستی خیراندش هم خوب گشتین گیر شده است. این دو پهلوانی که انقریب در یک مکتب بزرگ شدند. این سر کتفای مرادزاده خیراندش است برای امتیاز اول پیدا کردن، ولی هیچ رنگی نمی شوند. نشستهای شهباز برای امتیاز آوردن. خیراندش مرادزاده بر مقابل او چنگال میتکد. شهباز همون اصول شاهانه خود را به کار بردن می شود. قلف انداختن پای یا حلقه انداختن پای که بسیار خطرناک است و سرعت بلند اجرا می شود. حالا اکنون خیراندش هم کمربند شهباز را داشته، شاید این امتیاز نمی دهد. چالاک و چقان گشتین میگیرند. اولین آگاهی برای شهباز. سعید ابرارov گشتینش در گرانسلام گشتین جدا خیلی درخت، از همونجا درخشید، چهره شد و در میدان گشتین بعدا نامدار شد. اما ما باوری داریم که چون از گشتین جدا و از دستاوردهای شهباز گفتیم، این مکان دلارا امسال جای گرانسلام دوشنبه است و همچنین مکان قهرمانی جهان جوانان گشتین جدا میگردد. دو مسابقات سطح جهانی که از قاره جهان پهلوانان را یعنی چهره ها را به میدان می آورد. مرادزاده خیراندش برای به دست آوردن امتیاز حرکت می کند و همچنانه که شهباز
مقابل او قوی می ایستاد. حالا داشتنها در مرکز میدان و رها کردن دست از جانب شهباز. و خیراندیش باشد در مرکز میدان میخواهد که قوی ایستد. نوبت دیگر با هم آمدن رو برای یکدیگر شدن است. دو پهلوان سبک وزن. اکنون خیراندیش برای کمربند شهباز رو دریافت کردن رفت، اما اصولی نیست. اصولی که از زیبایی گوشتین ملی تاجیکی گوشتینگیری باشد هنوز میان این جفت نمایش داده نشده است. یکی میگوید از بالا دار و دیگر میگوید کمربند دریافت، اما پهلوانان کار خود را میکنند، مخصوصا شهباز برای گریبان رقیب را مستحکم داشتن و اجرایش اصول میرود. ولی خیراندیش فاصله میگیرد. این آگاهی است، دست کشیدن از چنگال رقیب. آگاهی. آفرین. اکنون برای دقیقه کمتر نبرد در قسمت فینالی میان پهلوانان وزن 65 کیلو با شور و شوق به امتیازی جریان میگیرد. نیست همان اصولی که ما از جانب پهلوانان ببینیم. گوشتین با پرتاب زیبا است. اگر خواهید که گوشتین ملی تاجیک گوشتینگیری را زیبایی شکوه و شهامتش را بینید، باید یکی از آسمان بیاید. همین است. به قول دیگر چوبال و قابان دو کشادن است که رقیبان از زمین زدن است. وقت کمی دیگر باقی. در اینجا تابلو کار نمیکند، باید تابلو را ببینند. تابلو را نگاه کنند که در آنجا 36 ثانیه به قول دیگر چسبید، اما در اینجا نشان میدهند مخلصان در اینجا ببینند که 10 ثانیه دیگر باقی مانده است و باز وقتی اضافه میشود. همون تابلویی که از دوره های اول اینجا جنبش میگردد و تابلو اصلاح شود که تابلویی که برای مخلصان است رو برای ما است. خب دوستان عزیز، اکنون دوره اساسی و قول دیگر جنبش کردید و امتیازی 3 دقیقه دیگر اضافه است برای ادامه نبرد پهلوانان وزن 65 کیلو. پای در پای برای افتادن یکدیگر می روند این پهلوانان. حالا که لب رفتن برای بسیار قلای و جالب بود برای شهباز. اکنون همین نوبت میتوان. این حلال است. آفرین. شهباز بالاخره عارف رو با دو شانه زمین افتاد و آغوش میگیرد برادرمانه. چوبار عقابان دو بازو کشا بیزن رقیبان از زمین بر هوا. بباش با دل و جسم و روح و قوی که میدان دوشنبه گوشتینگیری نماند تهی. با شهباز سعید ابرار گل برآمد. اکنون جفتی اول تاجیکان فینالیست هایی که هر دو تاجیک بودند.
یک بار دیگر نشان داد که شعباس تجربه خوبتر و بهتر خود را برای مخلصان نشان میدهد. حالا وزن بالاتر می رویم. وزن 71 کیلو. ابوبکر باقیف ابوبکر باقیف بر مقابل میرزا جمیل رمضانوف که او را بیشتر مردم با نام عزیز میدانند، یک تگ سفید به بر کرده است. عزیز و ابوبکر باشد با یک تگ سبز در وزن بالاتر 71 کیلو میان همدیگر بهر به دست آوردن مدال طلایی این وزن مبارزه میبرند. حالا شروع می شود. میرزا جمیل رمضانوف در حال برای نزدیک آوردن رقیب می رود، اما ابوبکر میل برای افتیدن ندارد. این جفت با هم نزدیک میشن. ببینید میرزا جمیل رمضانوف برای کمر گرفتن ابوبکر می رود و ابوبکر باشد اصولهای خود را به کار بردن می شود. یک کمر داشتن را شاهانه می داند، الانکترش یک تگ سفید پوشیده و دیگر اصول کار بردن را به خود زیب می بیند. ابوبکر یک تگ سبز باقیف. میرزا جمیل رمضانوف پهلوانی که در گشتن کرش جهانی رفته بود، در چمپیونات جهان ما همراهی بودیم اما در آنجا ندرخشید. ابوبکر ها را برای سر کتف آوردن میرزا جمیل رمضانوف حرکت میکند. اما داور مرکز از جمهوری ازبکستان برای گوشتین گرفتن این دو پهلوان امر میکند. میان هم میروند. رمضانوف فقط با امید کمر داشتن و برداشتن از آسمان آوردن ها است، اما برای ابوبکر چی می شده باشد؟ همانا که عمل خود را هیچگاه ترک نمی کند. عزیز آگاهی ابوبکر قبول دارد و ادامه نبرد می شود. داشتن ها پای یکدیگر اجرا کردن اصول ها است. حالا با همدیگر خوب و چسبان هستند.
азиз ҳоло фосиларо дуртар мегирад ва медонад ки амалҳои абубакр барои иҷроиши усулҳо хатарнок аст, аммо ҳамон умед дорад ки камар медорад абубакрро. ин садои ногаҳангомӣ ки ҳоло акнун абубакрро ба барои азиз меорад. оҳо барои мирзоҷамил рамазонов ҳам доштан қулайтар мешавад. фақат ӯро лозим аст ки камарбанд дорад. ҳамин камарбанд доштан, бале, ҳолат барои абубакр хатарнок аст. абубакр инро хуб медонад ва акнун барои иҷрои усул азизро бо усули худ мехоҳад ки афтонад. абубакр боқиев бармехезад. гирет амр аст барои набарди абубакр ва мирзоҷамил рамазонов. хуб доштааст рамазонов, хуб дошт, вале иҷро нашуд. оҳо дубора майли азиз барои доштани камарбанд аст, аммо абубакр ҳам аллакай аз доштани камарбанди азиз ҳарос надорад. ӯ медонад ки ҳатто як амали зидди ҳарифро ба кор бурд. яке азиз ва дигаре абубакр мегӯяд. як огоҳӣ аст, фақат огоҳие ки қадар дар набарди онҳо нақш надорад. сонияҳои охир вален ҳаракати умедбахши абубакр. дар вақти иловагӣ ё 3 дақиқаи дигар баҳри идомаи набард ҷудо мегардад. дар вақти иловагӣ акнун бояд кор рангинтар шавад. абубакр аро барои мирзоҷамил рамазонов истодааст. моҳу пурқудратӣ ё пурқувватӣ абубакр барои мирзоҷамил рамазонов имконият надод ки аз камарбанд дорад. гӯштин гирет амр аст аз ҷониби довари марказ ва ишора ҳам мекунад. як бори дигар бо ҳам наздик омаданд. ва доштани ро барои ҳамдигар. ана акнун бубинед мирзоҷамил рамазонов ҳоло камарбанди абубакрро мустаҳкам дошт. шояд ин имконият бошад барои ӯ.
اوه اینجا قدرت و توانایی عزیز برای افتادن ابوبکر نمیرسد. معلوم است که آنها زانو افتیدن عزیز است. خسته میشوند ولی ادامه میدهند نبرد را. بای در پای ابوبکر بخواهد که فعال باشد. هر شکلی و هر شیوهی که گوشتین میشه. ببینید اکنون برای زانو آوردن میرزالجمیل رمضان و ابوبکر خوب کار میکند. برمیگردن با هم. هر دو برای پیدا کردن جزترین فارغبالی رقیبان میروند. برای میرزا آفرین حلال است. پهلو هم باشد. این پیروزی است برای میرزالجمیل رمضانوف. اکنون این پهلو آوردن امتیاز داد. ابوبکر امکانیت را از دست داد و میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلای وزنی 71 کیلو شد. حلال حتی نشون میدن. میرزالجمیل رمضانوف برنده مدال طلا شد و ابوبکر در مقام دوم قرار گرفت. در اصل رمضانوف آفرین خوب بود کارش. Finals and the 57-kilogram female. In white, Jubilee. Amina. Okhuri Nihori Vazni ta 57 kilogram Mioni Bonumo. Namayadei Jumhuri Mughalistan Gangbol Gansetsek. Olamayadei Jumhuri Taipei Li Wan Ting. اکنون نوبت به بانوان رسیده است دوستان عزیز. در اینجا دو بانوی وزنی زیر 57 کیلو با هم مبارزه را آغاز کردند. بانوی مغول گندبولت گانسسگ است که ما مجبور هستیم با دریافت نکردن رویخط قسمت های فینالی از اکران ببینیم که در اینجا گانسسگ گندبال مغول بر مقابل لی وان تینگ از تایپی چین مبارزه میبرد. نبرد برای به دست آوردن مدال طلای وزنی
57 کیلو است. اکنون برای بانوی مغول افضلیت ها بیشتر می شود. تایپی چینی لیوان تینک برای کم نرفتن هایشون نه اونقدر فعال است، اما چالاک هستند. حتی از بعضی از مردان دیدن بانوان چقونتر گوشتین میگیرند. چالاکی میان آنها با خوبی احساس می شود. در گوشتین یکی از کریتریای هایی که در گوشتین هستین سرعتناکی است. هر پهلوانی که سرعتناک گوشتین میگیرد الکی افضلیت دارد. بانوی تایپی چینی هم برای جهدی او امتیاز آوردن حرکت‌هایش است. در اینجا قوا با کار می رود از جانب گامبولد. گامبولد یک تک سفید پوشیده مغول بعضا حالتها قوای خود را با کار ببرد در زمین تا اینکه عارف را زیر چنگال. اما این پرتابش خوب است. گیرت امر می شود برای این جفت. از جانب بهادر علی مفهم داور هستم، سرمربی منتخب کرشی جمهوری تاجیکستان. خوب است که امروز از ما هم داور هستند، هم مربی هستند، هم سرمربی هستند. ولی فکر میکنم که برای مهم که برای کار یکدیگر خلل نرسونم، باید یا داور یا مربی یا سرمربی حالتهایی که باید کسبی باشد که پیش گیرند. خب در زمین حرکت ها نتیجه نداده است. اکنون اثر نوان ها را با هم میارند. حالا با قبل مربیش گو، اما کجا گو است؟ رفتنه که نتیجه ندهد. هرچند گود صدا میدهد ولی در اصل کار گود نیست. وقتی لاوگی شاید کار رو ویری گود کند، خوب کند. خب اکنون در وقت لاوگی رقابت ادامه می‌یابد. شاید این وقت معین می سازد. چایا وان تینک علی برای سرکت فوردن پهلوان مغول دائما کوشش می کند. این آرامی تالار بزرگ به خاطر قسمت فینالی وزن 57 کیلوی بانوان است.
و اولین آگاهی به قول مربی از چمپیون لیوانتینگ. Turkmenistan, Murat Gulbarov. Signed referee international category representative of Kyrgyzstan, Mirlan Erliyev. And signed referee international category representative of Afghanistan, Mansour Bigzada. رخوری نیروی وزنی تا 78 کیلوگرم باید تکی صفحه نماینده جمهوری تاجیکستان رحمت الله بیگ فرهادov باید تکی سبز نماینده جمهوری اسلامی ایران احمدزاده رامین سبزلی. اکنون همدیاران عزیز وزن دیگر است، وزن 78 کیلو است. احمدزاده رحیم سبزعلی پهلوانی که یک تگ سبز دارد بر مقابل پهلوان ما فرهادov رحمت الله بیگ مبارزه میبرند. این نبرد برای به دست آوردن نشان طلای وزن 78 کیلو است که همین حال حاضر شروع گردید و اولین حرکت از جانب پهلوان ایرانی است که برای آوردن فرهادov باشد. حالا امکان برای قوی داشتن گریبان رقیب پیدا نکرده است و اما کوشش دارد. سری که خوب است، یک بدن کار میکند فرهادov. بدن اول برای پهلوان ما میسر میگردد. اکنون سر نو می آیند. این مسابقات بین المللی برای دریافت جام رئیس شهر دوشنبه است که از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان در این قصر باشکوه برگزار می‌گردد. حالا احمدزاده رحیم سبزعلی پهلوان ایرانی است. برای جبران بدن فرهادov را میخواهد که کمربند دریافت کند، اما خود میافتد از پیش پا ماندن‌های فرهادov، پهلوانی که قوی پیکر است. فرهادov را من یاد دارم از آوان کودکیش که در جام آسیا درخشیده بود در گشتن جدا. همچنین میان جوانان هم نتیجه های خوبی گشتن جدا را نشان داد، هم در داخل تاجیکستان و هم بیرون از جمهوری تاجیکستان، و بعدا به گشتن ملی گذشت. حالا در این وزن گشتن میگیرد.
اوهو فرهادов باید از این حرکت‌های رقیب احتیاط کند. اما ببینید برعکس حال میشود. اینجا با فکرم پهلو بود، لااقل بدن را باید برای فرهاد نشان دهد. عملی که بر مقابل هجوم رقیب بود. آفرین فرهادов. گوشتینی خوب میگیرد این پهلوان یک تک سفید پوشیده. رو برای همدیگر. اوه همان شیوه برای پهلوان ایرانی امتیاز آوردنش. فرهادов وقت کشی برای فرهادов خوب است، چون که او بدن دارد، بدن رو باید از دست ندهد. بدن 100 خال بود، الا 110 خال در مجموع، ولی تابلوی که گوشتین جدا از گوشتین ملی فرق کننده است. یک بدن، یک آگاهی و تنبیه نشان میدهد و پهلو امتیاز ها مانده در تابلو. از پهلو سر میشود به بدن، بدن بعد از 2 امتیاز باز 2 جزای دیگر برقرار شده است، آگاهی و تنبیه. حالا فرهادov برای چند ثانیه دیگر اگر همین شکل خود را قوی نگاه دارد پس او غالب است. گرفتن گوشتین را داور امر میکند و برد است برای فرهادov. غالب این مسابقات فرهادov.
Central referee international category representative of Kingdom Saudi Arabia, Sheikh Hamid Ali Suraj. Side referee international category representative of Uzbekistan, Sirojuddin Choriya. And side referee international category representative of Iran, Haydar Hussein Jawad. داوران درجه بین المللی گشتنی کرش در گشتنی ملی هم اکنون حکمی را ادامه میدهند. حالا جفته که با هم بگیم اگر از یک تالار هستند برادر هستند خطا نمیکنیم. این دو پهلوانی که از یک وادی هستند، وادی زرنیسار ایسار تاجیکستان، دو پهلوانی که هر دو قریب که در یک تالار مشق کردند، هم رسول عمر رسولوف و هم حق نظر نظرف. دو پهلوانی که با یک فینال برآمدند، دو برادر که با یک فینال را یافتند ولی برادروار گشتین میگیرند با همدیگر برای به دست آوردن نشان طلا. حق نظر نظرف یک تگ سفید به بر کرده است و عمر رسولوف با یک تگ سبز مقابلی او میبراید. حالا داشتنهای دو برادر در مرکز میدان و آستین کندن ها است. عمر رسولوف با حق نظر نظرف برای یک مدال مبارزه میبرند. انگشت دوختن برای حق نظر نظرف آگاهی است. عمر رسولوف سر کتف میکند. برای سر کتف آوردن عمر رسولوف حرکت میکند و حرکت های نتیجه دار نیستند. گریت و استت دیگر عباره هایی که برای ما آشنا هستند. گشتن جدا است که ما میگیم حجمه مته. حالا با لفظ شیرین تاجیکی یا همون زبان ناب تاجیکی گریت و استت از جانب داوران صدا داده می شود. ولی عجیب در این است که ما چگونه برای پیدا کردن سفربر نمودن پهلوانان در کرش و گشتن ملی جدا میکنیم آنها را. حالا که آنها هم در کرش هستند هم در گشتن ملی هستند و در مسابقات بین المللی هم یک جا می روند. هر نمودی را که خواهند می روند. حالا که چند پهلوان ما رو برای شرکت در مسابقه هایی که در سامبو بود از گشتن جدا در مسابقات پیشتره محروم شده بودند از جانب فدراسیون های بین المللی. و فکر میکنم هر یک ورزش باید روش خود را داشته باشد، چهره خود را داشته باشد. این نظر من است که باید با پهلوانان نمونوی مثل حق نظر نظرف مثل این پهلوانان ما افتخار نماییم.
حالا گشتن یک نظر نظرف با رسولوف عمر یک رنگ است، رنگی نمی شوند، یکدیگر را خوب می دانند، از هنر یکدیگر با خبر هستند و به قول در یک دیگ جوشیدند آنها. اکنون برای دقیقه در اینجا گشتین میان این جفت ادامه خواهد یافت. سر کتف و بالاخره عمر رسولوف را برای پرتاب سر کتفیش امتیاز بلندی حلال را دادند. این برد عمر رسولوف است. یک نظر نظرف در مقام دوم با نشان نقره، حالا پهلو شاید اینو برگردانند، ولی این پرتاب خوب بود. حالا داور اشاره دارد که حالا رو بار دیگر روی نوار بیارند و ببینند سر کتف عمر رسولوف. این پهلو است، این پهلو است. کمتر از دقیقه ادامه می یابد نبرد آنها. پهلو بود است. عمر رسولوف اکنون با حق نظر نظرف برای چند ثانیه دیگر مبارزه میبرند. حق نظر نظرف اکنون گشتین گرفت. اکنون که گشتین گرفت آگاهی را برای عمر رسولوف نشان میدن، ولی عمر رسولوف نابسته از این آگاهی. اوه، از این آگاهی تابلو چی را نشان میدن؟ اینجا عمر رسولوف همانو برای امتیاز آوردن حرکت میکند. تابلو را باید دیدن. تابلو در اونجا ثانیه ها را نشان ده. ثانیه ها را نشان میده تابلو. یک و یک بار از 14 به 0 میآید. خب برحال اکنون دوستان عزیز 14 در اینجا نشان میده. تو کم میشود. خب ببینید اینجا میرود حق نظر نظرف برای ثانیه های نوبتی برای افتادن عمر رسولوف. 7 ثانیه کمتر باقی مونده است. این 7 ثانیه فکر میکنم برای حق نظر نقش بازیده نمیتواند، اما با همان 60 میآید به سوی عمر رسولوف. عمر رسولوف اکنون نشان طلا رو همین لحظه ها به گردن آویزان کردنی است. بعد از 2 ثانیه بله این برد عمر است و یک نظر باخت و مقام دوم را کسب کرد. عمر رسولوف در وزن 86 کیلو غالب برآمد.
گوهری بالایی گیلن گوهری درجه بین المللی نماینده جمهوری اسلامی ایران امیر عباس رنجکش گوهری کنجی گوهری درجه بین المللی نماینده جمهوری کرگیزستان میرلند ایرانیه گوهری کنجی گوهری درجه بین المللی نماینده جمهوری آذربایجان خلدون علیه اکنون قسمت فینالی دوستان عزیز وزن 70 کیلو پراکاپنکا آلنا از روسیه با یک تگ سبز بر مقابل جانونا برای به دست آوردن مدال طلای وزن 70 کیلو می روند. اوه اولین پرتاب و بعداً به آلنا یک بار دیگر همون شیوه رو جانانه نظرова پیشه می کند. برای جانانه مشکل است افتادن رقیب. آلنا از روی قوه فیزیکا پرقدرت‌تر است. پراکاپنکا اما خوب می‌دارد جانانه، ولی عمل‌هایی که بر ضد هجوم جانانه کار می‌برد. آلنا برای جانانه مبارزه بردن بر مقابل آلنا کمی مشکل تر افتاد. هر نوبتی که عارف رو میدونه به نتیجه است. آلنا حتی برای جانانه امکان میدهد که گریبان دارد و اجرای اصول رو برد و همان لحظه عکس العمل میکند. به قول دیگر اما دو شانه زمین افتیدیم. با اصول خود جانانه نظرова این گشتین است. پراکاپنکا آلنا برنده مدال طلایی وزن 70 کیلوی بانوان گردید. جانانه قدمی بود برای نشان طلا و اما باخت. یک نبرد دیگر باقی مانده است دوستان عزیز. جمعی 86 کیلو.
بخوری نیمایی وزنی به اضافه 86 کیلوگرم باید سفید نماینده جمهوری ازبکستان ژاندریوف شیر محمد و نماینده جمهوری تاجیکستان شریف جان نظریه. اکنون دوستان عزیز ژاندریف پهلوان ازبک با یک تگ سفید بر مقابل پهلوان ما شریف جان نظریف در قسمت فینالی وزن جمع 86 کیلو انجام بخش مسابقات بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه است که با همدیگر می آیند. قد بلند شریف جان حالا مقابل ژاندریف چی نتیجه میدهد؟ شریف جان بسیار گشتونی خوب گرفت از آغاز نبردهای مقدماتی تا قسمت فینالی، حتی یک رقیب قوی خود آنتون براتشوف را شکست داد. اوه همین شیوه گشتنگیری شریف بسیار خوب است و ژاندریف باشد الکی او را آموخت همین شیوه او را. اینجا عمل بعد از امر داور بود. اوه پهلوان ازبک بسیار گشتنش برای شریف خطر دارد. نشسته های او برای شریف نظری را موفق گردانیدن باید مبارزه خوب برد و شریف جان چون رقیب پیشترش که آنتون بود خوب مبارزه برد. اوه اجرایش اصول از جانب شریف جان این کم پذیر است. حالا گشتین گرفتن برای آنها امر میکند داور. شریف جان اگر گشتین پیشتر خود را که مقابل آنتون کرده بود اگر نشان دهد خوب است. اوه این حرکت های ژاندریف است. حرکت اجرایش اصول از جانب شریف جان. اولین آگاهی را برای ژاندریف نشان دادند. کشتی گرفتن برای آنها امر است. حالا ژاندریف استری شریف جان را مستحکم داشته است. شریف جان باشد
از فاصله دور نظر میکند. اوه، اجرایش اصول شریف جان هم خوب است. اما ببینید اوه، پهلو با سود ژاندریف نشان میدهند. اکنون شریف باید برخیزد و با تمام هستی مبارزه برد. دقیقه بیشتر در اختیار دارند. اوه، نشستن‌های ژاندریف مقابل عارف است. شریف با این قد بلند امکان دارد و یک پرتاب‌های زیبا را هم نشان داده بود. باید همان شیوه خود را به کار برد. با قول دیگر نزدیک آوردن رقیب برای شریف لازم است. حالا وقت کم باقی میماند و صدا بسیار تر می شود. کمتر از 30 ثانیه دیگر باقی مانده است تا شریف مقابل ژاندریف مبارزه را قوی تر گرداند. اوه، شریف حرکت می کند. ثانیه های کم اطراف عارف چرخ زدن ها است. اکنون ثانیه ها می دوند از 9 به 8 از 6 به 7 و همین طریق کمی دیگر باقی میماند. آگاهی برای ما نشان دادند برای 7 ثانیه دیگر ما امکان داریم. باید این 7 ثانیه رو ثانیه های طلایی رو تابلو برای 4 ثانیه دیگر 4 ثانیه که اکنون می رود و این برد ژاندریف است. نشان طلا را او به گردن آویزان می کند. شریف جان نظریف در مقام دوم می ایستد. شیر محمد مقام اول را کسب کرد و این نفس آزادی است در دایره این مسابقات. اکنون دوستان عزیز همین جا گزارش ما از مرحله های مقدماتی تا قسمت های فینالی عموما از مجموعی مسابقات پنجمی بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه اوید به گشتینگیری جنبست میگردد. مراسمی جایزه سپاری باقی مانده است که لحظه پس پیشکشتون خواهد گشت. با ما باشید، صحت و سربلند باشید. با توجه مخلصان میرسانیم که بعد چند لحظه بازی پرناک لطنه برگزار می‌گردد. جریان سبقت‌هایی که ما تماشا کردیم، البته با حضور شما ما 10 نفر مخلصی اشقی طالبان را اینجا معرفی میکنیم. حالا این مجمع رو ترک نکنید و بعدی چند لحظه که گفتیم از برای سپاریدن مدال و افتخارنامه و تحفه‌های ارزنده معاون رئیس شهر دوشنبه خان محمد زاده ساربو و مهمان فخری
ساقیوف از تاجیکستان و واحید مرمنگلوف از تهران نصیب شد. The third place in this top three got Sohrabokiev and Rohit Marimanoglu from the Republic of Iran. جایزه دوم را برنده مدال برنزی بازی‌های آسیایی همچون و خیراندش مرادزاده گرفت. The second place got Khairandesh Murodzoda from the Republic of Tajikistan. هزینه افتخاری اول شهباز سیدابرارov. And the first champion for this championship is Said Abrorov Shahbaz, Republic of Tajikistan. روی کومر نماینده کشور افسانه‌ای هندوستان حالا و غالب و جایزه‌داران این وزن دیپلم و مکافات‌های کنونی را تقدیم می‌نماید. Mr. Ravi Kapoor is presenting now to our champions their diplomas and their prizes. و شرافت طلبه ورزشگری جمهوری تاجیکستان سرود ملی جمهوری تاجیکستان همین انداز می‌گردد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس و تشکر با پهلوانان ناماشنای وزن تا 65 کیلو. عکس خاطروی برداشته می شود. ما به نقطه اساسی نزدیک می شویم. از دو منبر افتخاری این مجمع با شکوه دلهای همه در تپیشند. از پهلوان شهرتیار میهن غالب وزن تا 65 کیلو شهباز سید ابرارov خواهش میکنیم که بعد از عکس برداری تقدیری یکی از چپته های این نطریه را حل و فصل سازد. یکی افتید و جوشون درست کنید.
اعضای کمیسیای بازی بردنوک لاتاری سعید زاده سعید جلال سعید زاده عبدالله سعید خوجایوف شهباز سعید ابراروف. حالا ها اون ورقه را ته بگذار با ورقه بیای. از اعضای کمیسیای بازی بردنوک لاتاری یک بار دیگر خواهش میکنیم که توجه کنند. یک بار دیگر برابند را دور میگردانیم و این فرصت برای گرفتن یگانه چیپته سعید ابراروف. این اشاره هواداران گشتین ملی است. 20-39. So, dear friends, we got our first lottery, and the number is 2039. رقم 2039 اولین مکافات تلفن موبیلی آیفون پرو. حالا معرفی میکنیم 2039. Remind you that the ticket number 2039 now got the new iPhone 15 Pro. So where are you? آمدن مخلصان از اون منبر خیلی مشکل تر است. با هیجان داده نشود. راههای خیلی کجموکیله به این مجمع. باز شما را اینجا هم یک لحظه دیگر توجه میکنیم. شما را انتظار میشویم. 2039 سعید ابراروف خیر مقدم. یک بار دیگر از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که چیپتای نفری طالع بلند را با چیپتای از این برابری برآورده شده نظارت کنند. آیفون پرو 15 این هم تقدیر و بخت اقبالی نفره که خیلی مخلصی کرد از جانب رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی. با این تنتنه گشتینی امروزه به مسابقات بین المللی یک توجه خاص ظاهر کرده شد که هواداران گشتین ملی ما هم باز بیشتر و زیادتر کردن. کجا شدی؟ این راه گم کرد. راهش دیدم. یک قرصک نظرین همین مردی. یک قرصک صمیمانه ما و شما. مرحبا. اعضایان کمیسیه خواهش میکنیم که این شماره را یک بار دیگر سنجیده گیرند. 2039 هست. خود را با لرزه دست بین اهل بیز نمونسب از رشت برای همین کشتین آمده یا برای لطره آمده؟ از کدام جماعت؟ سلامت باشد. سپاس و منت پذیری به پایان از رشت و شهر دوشنبه تنها به خاطر هنرنمایی پهلوانان تاجیکستان آمده است. چند کرا چمپیونی تاجیکستان در گشتینی. تشکر زیاد. سلامت باشید. سپاس. خوش آمدید. مکافات را بله گیرد. یک کفکوبی صمیمانه ما و شما. Congratulations. مراسم جایزه سپاری غالبان وزن تا 71 کیلو برگزار می‌گردد با موسیقی متنتنی اکایی ارتور. حالا غالبان وزن
71 کیلو را به سفره ظفر دعوت میکنیم. Ladies and gentlemen, our awarding ceremony is continuing. So we are asking to come to the stage the finalists of the weight category and under 71 kilos. حالا برای سپردن تحفه های غالبان وزن 71 کیلو سعید زاده فردوس معاون رئیس شهری دوشنبه و قدرت الله اشورف معاون یکم رئیس فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان را دعوت می‌سازیم. For awarding ceremony, we invite Said Zoda Firdaus, Deputy Mayor of the Dushanbe City, and Ashurov Qudratullah, the Deputy Chairman of the Kushtingiri Federation. جای سیوم با علی جان باقیوف و دلشاد بود یولداشوف نصیب گردید. The third place got Ali John Bokiev from the Republic of Tajikistan and Dilshodbek Yuldashov, Uzbekistan. مقام دوم با ابوبکر باقیوف از جمهوری تاجیکستان نصیب شد. The second place got Abu Bakr Bokiev, Republic of Tajikistan. میرزا جمیل رمضانوف ورزشکاری ناماشنای تاجیکستان برنده مدالی طلا شد. And the new champion is also Mirza Jalil Ramazanov from the Republic of Tajikistan. معاون یکمی رئیس فدراسیون کشتیگیری تاجیکستان قدرت الله اشورف و غالبان دیپلم و تحفه های پولی را تقدیم میکنند. To our champions, the cash prizes and diplomas is awarded Ashurov Qudratullah. Remind you that he is the deputy chairman of the Judo Federation, or the Kushtingiri Federation. با غالب $5000 و برنده مدال نقره 3000 و با برندگان مدال های برنجی $2000 تحفه پولی از جانب رئیس شهر دوشنبه تقدیم کرده شد. Remind you about the cash prizes. The first place in this tournament got $5,000, the second place got $3,000, and the third place got $2,000. با شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان میرزا جمیل رمضانوف سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می‌دهد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan.
سپاس و تشکر. حالا بعد عکس برداری، بعد لحظه خاطرات، غالب مسابقات را برای گرفتن لاتاری دوم به صحنه دعوت می‌سازیم. تشکر میرزا جمیل رمضانوف. وقتتان آمد کند و یک مخلص اشدی منطقه دوردستی سوخت را صاحبی توفه کنید، باز هم عالی تر، یا از سوخت یا از ختلان یا از بدخشان. Our lottery game is continuing, so we will find another winner of the iPhone 15 Pro. برابند را یک بار دیگر دور میگردانیم با زبان انگلیسی هم معرفی شدنش برای مهمانان خیلی قولی است. مرحبا. با آواز بلند شماره را تکرار کنید. 0860 0860 رقم چیپتا 0860. The new winner is the ticket number 0860. هست. اگر این رقم نباشد اعضای کمیسیا من 3 بار اعلان میکنم و این شماره طبق قاعده بیکار کرده می شود. هست رقمی 0860. چیپتایی کی؟ یک بار دیگر 0860 برای شفاف صورت گرفتنش بیکار کرده شد. سعید زوجه سعید جلال در رانده پرتوید. So we could یک بار not دیگر find- میرزا جمیل بلندتر. 0185 نه 0185 رنگ گوشتینگیری ها گبزه 0185. So the new ticket is number 0185. 0185. If you have this ticket, please come to the stage and get your iPhone. همین رقم هست. اکی شما اوه نبیزاده حلیم 0185 مبارک باشد. نزد اعضای کمیسیه روید. So we got our winner. He is the representative from the organizing committee. Congratulations. هر دو شبینید 0185 نبی زاده حلیم مسئول و نفری کارشناس در نمودهای گوشتین گرفتن مکافات دویم را نصیب گردید. مبارک باشد. تحفه را نماینده کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تقدیم نمایم. مبارک باشد. آیفون دویم را نبیزاده حلیم جان نصیب. مبارک باشد. تشکر. زحمت و تلاش های پیوسته. سپاس. حالا غالبان وزن دیگر را برای گرفتن انعام و تحفه ها به صحنه دعوت میکنیم. از عبدالله سعید خواجه خواهش میکنیم با ما کمک کنم این افتیده ها را هم به جایهای اولیه خود گذارید. در وزن تا 78 کیلو استقبال بانوان را
بانوان را در فضای متنتن ایدانه گلدختران امروز جشن دارند. حالا با موسیقی جالبی ارتور آنها را استقبال میگیریم و فقیرزاده رستم معاون رئیس شهر دوشنبه و مهمان اعلی قدر ایلیادیس مرابی از ایران به صحنه دعوت می‌گردند. So our awarding ceremony is now for the top 3 finalists on the weight category under 78 kilos among women. Please come to the stage. با موسیقی جالب گلدختران را حالا فرصت استقبالشون 1 دقیقه دیگر برای فضای جالب و خاطرمان این لحظه توجه میکنیم. غالبان وزن تا 57 کیلو را حالا با موسیقی جالب استقبال میگیریم. ریزا ناصری مهمان ارجمند ایران به صحنه می آیند. To present our champions their prizes and diplomas, we invite the representative from the Islamic Republic of Iran. جای سیوم با پردیس ایدیوندی از ایران و سما کلان ادهم از سوریه نصیب شد. The third place in this top 3 finalists got Edivandi Pardis from the Iran and Sama Kenan Adham from the Syria. مقام دوم را نماینده تایپی چین ای وان تین به دست آوردند. The second place got the representative from Chinese Taipei, Ai Banting. Congratulations. گنبولد گالتینگیک از مغولستان برنده مدال طلا گردید. And the first place, the new champion among women here, is the representative from Mongolia, Ganbold Galtengid.
سپاس و تشکر. لحظه عکس برداری بانوان را اینجا هم با قید میگیریم و بار دیگر برای سعادتمندی این بانوان عرض تشکر که هنرنماییشان هم جالب بود. دختران عزیزی که امروز در سفره زفرند خیلی هم جسارت والا نشان دادن. بار دیگر به تاجیکستان خوش آمدند. So this is the first top 3 finalists among women. We congratulate you sincerely and want to congratulate you with the Women's Day, the International Day today. So you have today 2 prizes. We invite the champion Gandbol Galtengig from the Mongolia come to the lottery game. نماینده تایپی چین برنده مدال طلایی این وزن گردید گندبول از مغولستان در سفره ظفر در مقام دوم است. از تایپی چین ای وان کینگ حالا برای گرفتن چیپتای نوبتی به صحنه می آید. Our gold medalist, please come to the lottery game to find another winner of the new iPhone. Take one and say the number. 1843. One more time, 1843 is the new ticket, yes? 1843. So, شماره چیپتایی 1843 تلفنی موبیلی آیفون بور کرد. 1843. if you have a ticket with the number 1843, please come to the stage to take your prize. 1843 هست. تز بیو. شماره 1843 چیپتایی که معرفی کردیم So the ticket number 1843, 1843. کجا شد؟ پسر بیا. 1843 هستم. بچه یکی بود یا نبود؟ بیا. اگر نه بیاید بیکار می شود. از اون زودتر بیا. ها چیپتای 1843 کجا شد را؟ تز بیا وقت کم. راه گم کرد. 1843 رقم 1843 یک مخلصی
این منطقه بود. از کدام ناحیه است؟ از کدام ناحیه؟ 18:43 1.5 دقیقه دیگر می ایستیم. 18:43 آمد. خب اینجا بیا. خب 18:43 خود رو معرفی کنید. من خوجا محمد الله نویا رودکی اسکوانه مخلصی؟ کشتیم کی را مخلصی میکنید؟ رسول وقیل سلامت باشید. در میدان کی را مخلصی کردی؟ ابوبکر وقیل سلامت باشید. تشکر. رودکی پهلوان پرور ناحیه کل آوازدار. خیر مقدم میخونید؟ بله 24 مکتبی تحصیلات میانه عمومی رقم 24. سلامت باشید. بخت و اقبال و برار یارتان ورزشگری آینده داری مکتبی میانه تحصیلاتی مکتبی تحصیلاتی میانه عمومی رقم 24. توجه به سبقت‌های دیگر انجام شد. توجه به جایزه های افتخاری. بانوان وزنشان تا 70 کیلو را حالا به سفره ظفر دعوت می نماییم. So the awarding ceremony is continuing for the weight category under 70 kilo for among women. Please come to the stage. راهبری دستگاه رئیس شهر دوشنبه و ایراب ایلیادیس یک مهمان ارجمند کشور خارج حالا برای سپاریدن تحفه ها به سفره ظفر بانوان را استقبال میگیره. مرحبا. Come to the stage. راهبری دستگاه رئیس شهر دوشنبه قربانعلی زاده و ایلیادیس مکافات ها را تقدیم کنند. For presenting the cash prizes and the medals, we inviting the Ilyas from the Republic of Iran and the Qurbanali Zoda Nurullah, the head of the اصغر سالیکا و از قزاقستان، شاهیده قلندر و از تاجیکستان برندگان مدال های برنجی شدند. The third place in this top three got Salikova Asghar from the Kazakhstan and Shohida Kalandarova from Republic Tajikistan. جانانا نظرова دست پروری مکتب ورزشی شهر کولاب از جمهوری تاجیکستان برنده مدال نقره شد. The second place got Jonona Nazarova, Republic of Tajikistan. پراتاپنکا از فدراسیون روسیه با دریافت مدال طلا در وزن 70 کیلو شرف یافت گردید. And the first place got Protapenko Alina from the Russian Federation. ایلیادیس مرابی با نفران موفق سرتیفیکات و تحفه های پولی را تقدیم نمایند. زینه سیوم با گرفتن $2000 آمریکایی، جای دوم صاحب $3000 و مقام اول با دریافت $5000 آمریکایی سرفراز گردانیده می شوند. سرود فدراسیون روسیه با شرافت غلبه این بانو حالا Of the Russian champion sounds the anthem of the Russian Federation.
سپاس و تشکر. بعد لحظه عکس برداری الیانا پراتاپنکا را برای تقدیم نمودن آیفون نوبتی به یکی از مخلصان اشدی گوشین ملی دعوت میکنیم. Miss Selena, please come to our lottery game to find another winners of the iPhone. Please come to you. برابند را باز هم تاب داده الیانا را به صحنه دعوت می‌سازیم. یک چیپت را گرفته معرفی میکنم. 2207. 2207. 2207. 2207 رقم چیپتای نوبتی 2207. اوه منطقه راست در جایی که مخلصان اشدی را بختیار مجیدوف همراهی میکرد. 2207 هست. تز بیو. کجا شد؟ 2207 آیفون که گیریتی ای بلندی 2 متر میپری. پر بیا زود. زمین گلمی ملایم دارد. 2207 مخلص از منطقه راست خورشید عزیزم. دویمین باری سیوم است با همراهی اگر حلیم نبیزاده را هم به نظر گیریم. انا اکنون اعضای کمیسیه سعید جوزه، سعید جلال سعیدوف. 2207 شماره یک بار دیگر مقایسه کنید. هست؟ هست. خود رو معرفی کنید. بهرام جان رحمان از قبادیان. بچه قبادیان در لرزه شویم. از قبادیان. در قبادیان پهلوان نیست. کشتینگیری اومده یا چی امجد تماشا اومده. تشکر. خیر مقدم. سپاس. خوش آمدید. وقتتان آمد کرد. حالا آیفون پرو 15 با پهلوان ورزشگری سابقی قبادیان از ناحیه قبادیان ولایت ختلان نامتون بهرام جان رحمانوف بزور تاجیکی میگه. خندتزن هزار رحمت نوری دیده. سلامت باشید. غالبان وزنی تا 78 کیلو را حالا استقبال میگیریم. غالبان وزنی تا 78 کیلو برای گرفتن انعام و تحفه ها آماده هستند و از گل دختران و هیئت مکمل آنها خواهش میکنیم با موسیقی متنتن وارد سفره گردند.
The awarding ceremony is continuing for the weight category under 78 kilos. Please, the top 3 finalists come to the stage. با همراهی علی شیرخانی رئیس کمیته کار با جوانان و ورزشی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان و غالبان وزنی تا 78 کیلو انعام و تحفه ها را تقدیم می‌سازند. از مسئولین خواهش میکنیم که هیئت را زودتر آماده سازند و با موسیقی جالب آنها را ما استقبال گیریم. To award our champions their prizes and diplomas, we invite Gul Ahmadzoda Zulfiqar, the chairman of the Committee of Youth and Sports of the Republic of Tajikistan, and Ali Sheikhoni, the representative from the Saudi Arabia. غالبان گل محمدزاده ذوالفقار احمد و علی شکرخانی از عربستان سعودی تحفه ها را تقدیم می‌سازند. جای سوم را در این وزن پورژیف والی از روسیه و احرار زیاداللهیف از ازبکستان به دست آوردند. The third place got Ahror Ziadullayev from Uzbekistan and Kurjev Wali from the Russian Federation. زینه دوم به رامیش سبزالی از ایران نصیب گردید. The second place got Romish Sabzali from the Islamic Republic of Iran. در این وزن رحمت الله بیگ فرهادوف و دریافت مقام اول شرفیاب شد. جمهوری تاجیکستان. And the third place got Rahmatullah Bek Farhodov, Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدری عربستان سعودی با جایزه داران و غالب این وزن حالا دیپلم و مکافات های پولی را هم تقدیم می سازم. یادآور می شویم که $100,000 امریکایی از جانب رئیس شهر دوشنبه با غالبان و جایزه داران پنجمین مسابقه بین المللی جدا کرده شد. برندگان مدال های برنجی صاحب $2,000، برندگی مدال نقره سزاوار $3,000 و غالب این وزن صاحب $5,000 امریکایی می شود. سپاس و تشکر از این ورقه را به طرز دیگر کنید، اونجا اصلاحش را میبینید. حالا به شرافت غلبه ورزشگر جمهوری تاجیکستان سرود ملی تاجیکستان صدا خواهد داد. In honor of the Tajik champion, sounds the anthem of the Republic of Tajikistan.
Congratulations. سپاس و تشکر. بعد گرفتن عکس خاطروی رحمت الله فرهادوف را نزد مرکز بازی بردنوک لتریا دعوت میکنیم. سپاس از رحمت الله غالبی وزن 78 کیلو خواهش میکنیم نزد برابند بیاید و تقدیری یکی از تلفن های موبیلی آیفون پرو 15 را حل سازد. رحمت الله بیا. We invite Rahmatullah, our gold medalist, to find a new winner of iPhone 15. رحمت الله فرهادوف غالبی وزنی تا 78 کیلو از داخل این یک ورقه کوتاهک که شمارش 1507 هست بیرون کرد. The new ticket is 1507. 1507. If you have this ticket, please come. رقم چیپتا 1507. چی گپی است که سعدی چی گپی است که همه اون طرف است. بخت و طاله اقبالی بلند 1507 رقم چیپتایی که از داخل بیرون کرده شد با دستی پهلوان ناماشنای تاجیکستان رحمت الله فرهادوف نیست. کجا شد؟ یک دقیقه وقت داریم. در صورت پیدا نشدن ما میتوانیم که چیپته را بیکار کنیم. من خواهش میکنم با صمیمیت اومده است راه دیگر کرده چرخ زده آمدنش این رای پرپیچ تاب دارد اندک انتظار میشویم. بختیار مجیدوف راهبر بلاگران تاجیکستان نزدیکتر بیایید. خدمت شما هم در روند کاری امروزه و مخصوصاً در تشکیل کردن فضای مخلصی بغایت بزرگ بود. توفه را نه توفت نمیتیم. توفه را شما با نفری که رقم چیپتاش 1507 هست تقدیم میکنید. این رنگ روز پرکیدگی چخیل نبرومد. نازی وای روین اعضای کمیسیا. خب آزاد شدی دویدی خود رو معرفی کنید. از روزدا بیروز مرادلی از نویا دنغرا. عبیدالله کی بود داوری ما؟ دست به درجه میلرزه که بور که بختیار توفه را بختیار می سپارند. تشکر که آمده از دنغره برای مخلصی آمده است و من بیشتر میگوید که هنرنمایی گلدختری کلاب شهر جانانه نظر برای چیز بال گرفتم. تشکر سپاس زنده باشید. خیر مقدم یک بار دیگر به همه دوستان محبوب و شخصیت های طول بلند که امروز هم صاحب آیفون پرو 15 می شوم. حالا در فضای متنتن ایدانه غالبان وزن تا 86 کیلو را استقبال میگیریم.
It's the time to call our top 3 finalists on the weight under 86 kilos. Please, athletes, come to the stage. ابراهیم کریموف راهبری داوران آسیا و تبرزاده جمشید معاون یکم رئیس شهر دوشنبه تحفه ها را تقدیم نمایند. تبرزاده جمشید افضل. Diplomas and medals for our champions will be presented by the Deputy Mayor of the Dushanbe City, Tabarzoda Jamshed Afzal. وزینه سیومی افتخاری در وزن تا 86 کیلو مسعود قوی بازو از ایران و عمر بازاروف از ازبکستان شرفیاب شدند. The third place in these top 3 finalists come Omar Bozorov, Republic of Uzbekistan, and Masoud Qavibozo from the Islamic Republic of Iran. پهلوان نامی مملکت امروز هم نامش ورد زبان هاست، حق نظر نظرف برنده مدال نقره گردید. The second place got Haq Nazar Nazarov from the Republic of Tajikistan. عمر رسولوف ورزشکاری ناماشنای تاجیکستان صاحب مدال طلا گردید. The first place got Omar Rasulov from the Republic of Tajikistan. مهمان عالی قدر رئیس داوران آسیا حالا دیپلم و مکافات‌های پولی را به غالب و جایزه داران وزن تا 86 کیلو تقدیم می نماید. Diplomas and cash prizes are presented to our champions by the head, the referee head of the Asia. با شرافت غلبه پهلوان تاجیکستان در این مجمعه با شکوه سرود ملی جمهوری تاجیکستان صدا می دهد. Sounds the anthem of the Republic of Tajikistan. سپاس. حالا با مهمانان ارجمند
پهلوانان غالب این وزن عکس برداری میکنم و من بعداً حق نظر نظرов و عمر رسولov را به نزد بازی برنوک لاتاری دعوت میکنم. تشکر. حق نظر نظرov، عمر رسولov، هر دوی شما نزدیکتر بیایید. رفتی بازی رو میتزونیم. از این دو پهلوان ناماشنا یک بار دیگر دعوت به عمل می آوریم که نزدیکتر باشند و یک بار صاحب دو آیفون را معرفی کنند. حق نظر و عمر رسولov. سپاس و تشکر به مهمانان عالی قدر، به شخصیت هایی که امروز خیلی زحمت کشیدن در رسم افتتاح و در چاره‌بینی امروزه خدمتشان شایسته است و در مراسم جایزه سپاری هم فعالانه شرکت کردم. سخن درباره حق نظر می رود. حق نظر عمر در کورش در گشتین ملی در مسابقه جام رئیس شهر دوشنبه تا فینال آمدن و اکنون هر دو برادر صمیمیان در شهر حصار تحریر روبری اعظم رسولov مشق میکند. اول حق نظر، اگه شما اونجا یکم بودید اینجا حق نظر یکم میشود. یک تاش رو گیرید. بلند بلند آواز تا برار کی، اما آواز تا لااقل بله چکات فهمند. 2496 رقمی چیپتا 2496. Ticket number is 2496. یک گل دختری زیبایی طول بلند برد کرد. قربان کی؟ مهران قربان. مهران قربان قد بلند، قامت بلند، اما کار در این زمینه رنگی دیگر میگیرد. 2496 یک گل دختر در روز عید مادران بختشخند تحفه ارزنده از جانب رئیس شهر دوشنبه به صاحب جشن محبوب تقدیم میگردد. انتظار میشویم که به صحنه آیند. دستت خیلی سبک، همه مردان بودند. از برآورده چیپته شما کار رنگی دیگر گرفت. طالع اگر مدد بکند و ندو خاکزر شود. او دختر بیچاره را ندوانینو. او بچه همسایه بختیار مجیدوف دار ولی میلرزه. ولی بیستیم که یک لحظه دیگر دختری عزیز بیاید. اولین بانوی که امروز در میان مردان به غلبه نایل میگردد. اعضای کمیسیه میتواند که آمد. عیدی مادران مبارک. مرحبا. خب خود رو معرفی کنید. فاطمه از دوشنبه. گیپرازیم با تیمور رحیم با تیمور نظرov عموما نزدیکی ندارد. انا مخلصی اومد یا قطعی یگان نفر دیگه اومدی؟ بله چیکه؟ سلامت باشید. تشکر. بختتان در زندگانی از همه شیرین شود. عمرتان مانند سعدی انا 100 و چندین شود. عید مادران مبارک شود. قدم در مجموعه با شکوه ورزشی متنتن و عیدانه باشد. خوش آمدید. شایسته و یک بار دیگر برای صداقت گشتین اجدادی سپاس با شما. سلامت باشید. انا اکنون حق نظر جان گل دختری عزیز از بختی و از دستی سبک شما کارش آمد کرد. سلامت باشید. توفه را هم حق نظر سپارن. عبدالله بسیار رمزی شد.
اما حق نظر زندار است اکنون برادرها. این خواهر عزیز فیض و سعادت زندگی یارتان. بسیار خوش آمدید. نوری دیده سلامت باشید. گوشتین ملی رو دوست دارید، انا همین مخلصی رو باز دوام تید. سلامت باشید. عمر کاری دستی عمر را میبینیم اکا. حق نظر دستی عمر را میبینیم. در روز 8 مارس صابرزاده من بسیار میخواستم که همین دخترها برد کنم. یک بار دیگر کنی پهلوانا حصار که همش یک طریقه پاچرکشون بلند گبزا 1692 رقمی چیپته 1692 است. باز همون طرف است، از این طرف نیست. رقمی 1692 برد کرد. The new ticket number is 1692. با دخترای هم چیزی هست گنج در همون حصار. هرچی میدانه شما سیری مخفی دارید. آفرین. اگر این دختری عزیز هم چیپتاش به همین موافقت کند، 100 آفرین. 1692 از اعضای کمیسیه خواهش میکنیم که این لحظه برای دیگر باره تصدیق نمودن این حالت موظف باشند. محمد طالب شاکرزاده، سعید زاده سعید جلال، عبدالله سعید خواجایف، اعضایان کمیسیه بازی بردناک لتریه. من از همه شما یک جهان سپاس و صمیمیت به پایان باز هم بیان میکنم که واقعا با شکوه و شهامت بزرگ برگزار گردیدن این مسابقات از شما وابستگی زیاد داشت. از بختیار مجید و با همراهی سعدی اسماعیلوف، از افرادی که بسیار هم وطن را دوست می‌دارند. عزیزی دختری زیبایی ازبکستان هلالا. درست گفتم؟ دیدید شناختم هلالا را که بینید ایفان را با ازبکستان میبرند. یک کفکو بکنید مردم تاجیکستان. آفرین. هلالا ارتبایوا اشتراکچی جایزه‌داری 2 مسابقه گرند اسلم، 3 مسابقه گرند پری، چمپیونات آسیا، مدال نقره. نتیجه هایش خیلی زیادن. هلالا خوشگلی بسیز عزیز مهمان لر خوش آمدید. سعادت من باشید. اکنون من قایل به پهلوانای عزیزی حصاری شادمان. هر دو دست هم نمک داشت. آفرین. تشکر. شاید دیگر تکرار نشود. حالا غالبان وزن آخرین را، وزن گران را یک جای استقبال میگیریم. با موسیقی متنتن ارتور تنظیمگر مسئول این بخش آماده هستند. The awarding ceremony is for the champions on the weight category plus 86 kilos. کوروش خسرویار مسئول و متصدی برجسته فدراسیون بین المللی گشتینگیری و معاون رئیس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان صابرزاده پرویز تحفه ها را تقدیم نمایند.
The presents, the diplomas and medals will be presented to our champions by the representative from the Islamic Republic of Iran, Qurush, and the deputy chairman of the Committee of Youth and Sports Affairs, Sobirzoda Parviz. زینه سیوم افتخاری در وزن جمعی 86 کیلوگرم به آنتون براچوف از روسیه نصیب گردید. اولوغبک رحیموف از تاجیکستان مدال برنجی گرفت. The third place in these top three finalists got Anton Brachev from the Russian Federation and Ulughbek Rahimov from the Republic of Tajikistan. شریف جان نظریف استاد ورزش درجه بین المللی صاحب مدال نقره و $3000 آمریکایی گردید. The second place got Sharif John Nazri from the Republic of Tajikistan. با زینه اول اینجا چندریف شیر محمد نصیب گردید از جمهوری ازبکستان. And the gold medal got Chandriv Sher Muhammad, Republic of Uzbekistan. سرتیفیکات ها را صابرزاده پرویز با همراهی مکافات های پولی حالا تقدیم می نمایند. مقام اول صاحب $10,000، زینه دوم سزاواری $6,000 آمریکایی و سه نفرانی که در سفره زفرند صاحب $3,000 میگردند. سرود جمهوری ازبکستان به شرافت غلبه جندریوف صدا میدهد. Sounds the national anthem of the Republic of Uzbekistan. تشکر به مهمانان فخری. حالا هم امکان فراهم شد که با غالب و جایزه داران وزن گران این مسابقات عکس برداری کنند. از شیر محمد جندریوف و شریف نظریوف خواهش میکنیم که بعداً نزد مرکزی بازی لاتاریا بیایند. زیر شیر محمد، شریف، هر دو شما نزدیک بیاید. شیر محمد جندریف، شریف نظریف. یک تای دیگر در پایان است. اعضایان کمیسیه ببینید، مشخص کنید، جابجا کنید. یک بار دیگر چرخ دور گرداشته.
خب شریف اول شیر محمد بردارد مهمان است. عزیز مهمانlar یکم بیا. بیا. یک دانه گیر. بر دانه هم کی میگه؟ فریز میگه فقط گدایو. بر دانه. 1740 رقم چیپتای شیر محمد برآوردگی 1740 است. The new ticket number is 1740. 1740. سه بار اعلان میکنیم اگر کسی پیدا نشید چیپتا بیکار کرده می شود. 1740 هست. 1740. If you have this ticket, please come to the stage. هست نیست هست نیست ما دابر گردون میگه ها بیکار کرده شد. هست تز بیا خیلی خب ولی ندارون بس. خواهش میکنیم سه بار اگر اعلان شد و صدا بلند نشد تصدیق نگردید اعضای کمیسی حق دارن که چیپتا را بیکار کنند. نه این رحمت بچه رحمت اشمو اوهو 1740 خب اعضای کمیسیا بینید دیلش خنک شده پچکش کرده رقماش گم کرده است. بس این حاضی بینن اعضای کمیسیا همه را دیده پیوند کرده. نوارگیر مهراب عکس برداری کن. کروبنی پلاک خورشید عزیزوف امیر شایف محمد شاکر ها حاضی دیده سنجیده میشه. حاضی بسین هست. اینا برادر فکت 1740 خیلی دیلش مونده درونده شد لیکن چسبوندهمش دیدنش در تلفنش صورت گرفته فکت دارد. پهلوانی جماعتی دهاتی شگناوی خوالینگ رحمت الله ستاروف انا بخت و اقبالی پهلوان شناخت. سلامت باشی مرحبا. بگذار عادلانه و شفافانه دوری بعدی هم صورت میگیرد. سلامت باشید. سپاس و تشکر. بیا شریف نظریف بیا. یک تاوش یک شروشه ای کمی انا کرار نشید بس همه را جمع کنین. چی ترتیبه که طلباتی همین بازی لطره است همون طور که شده. خب شد آنم خیلان کهواری بادش بتیو بگیرش. بینو این طرفی خود بگردون بلند بخون. 0524 نه درست 0542 0542 هست. The new ticket number is 0542.
42. 0542. نوبتی طرف شد بیا 05 42 رنگ همی رحمت الله از همینجا پر همی طرف ها The ticket number 0542. بیا سازای سرش 05 42 اول اعضای کمیسیا بینید سنجید رقم بینید بعد نمونه حساب بگه درست های خود رو معرفی کنید امام فرابونی خوالی از کجا خوالین دورابی دهه دورابی دهه صدرده نوبیدوف سلامت باشید دانشجو دانشگاه مالیا دانشگاه مالیا منیجمنت سلامت باشید دانشجوی دانشگاه دولتی ملی فاکولته منیجمنت زاده ناحیه کوهستان خاولینگ آیفون پرو 15 را مال خود کرد سردار ریاست انکشاف تربیت جسمانی و ورزشی کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تحفه را تقدیم کردند تشکر با جندریوف سپاس تشکر با شریف جان نظریوف یک کاری دیگر میکنیم حالا یک آدم همینجا نیترال میکنیم بس یاردم کن سعی جلال اینا را گیر زمین بده گیاره اینجا مون ایناش هم اینجا مون فوتبال دیگه شانوف فوتبال دیگه کار دیگه یک تای دیگه مونده اینا که کی میبرداره حاضر یک آدمی به طرف انم کودک مرا هوپا سرتیم که هوپا بگیرم کودک اینجا بیور نه چیپتا تمام اولی خودت بیا چیپتا تمارا اولی بست توب خورد ها امی دران با شروع یک تاشا بگی یک تا بگی هویش که اینجا بیا راستش ایتا راست مونوش انا بگو چندای سیمفی چندی سیمفی یک 86 The new ticket number 1786. 1786. 86 هست هم فقط شما برد کردن امروز رابه تشکر سلامت باشه ای شما برد نکرد سلامت باشید رحمت کلان 87 حالا نمایندگان کشورهای تاجیکستان، ازبکستان و فدراسیون روسیه را برای گرفتن زینه‌های افتخاری در هیئت دستوی به صحنه دعوت می‌سازیم. 1786 رقم را بینید. هست؟ ولی بیست. رد غلطون باشه چی؟ بیست دیدی گپ سیگه ایالی. من چند تا گرفتی؟ ای همه را جمع که اینه کنین این 19 17 86 درسته؟ درست خود رو معرفی کنید رمضانوف محمد جعفر شهر دوشنبه عزیز نباشی انا کار تیمور همسایات روان کردی رمضانوف محمد جعفر سلاله رمضانوف ها تحفه را تقدیم میکنم سلامت و سرفراز باشید عزیز امروز وقتش آمد کرد کار اینها هم
با شرفانه بود. سپاس و تشکر. مبارک باشد. سلامت باشید. حالا از نمایندگان دسته هایی که جای های افتخاری را گرفتن خواهش میکنیم که به سفره ظفر بیایند. دسته فدراسیون روسیه جای سیوم را گرفت. زینه دوم را پهلوانان ازبکستان، جای اول به ورزشگران تاجیک نصیب گردید. از Ladies and نمایندگان gentlemen, our awarding ceremony is come to an end, and this is the last ceremony. So we will tell about the top 3 team finalists. And here, نماینده فدراسیون جهانی کورش ریزان ناصری، ریزان ناصری نماینده فدراسیون جهانی کورش و عبدالله سعید خوجایف کاتب گنرالی فدراسیون بین المللی کشتیگیری. حالا نمایندگان کشورهایی که 3 زینه اول را صاحب شدند به سفره ظفر دعوت می‌گردند. ورزشگران دسته روسیه جای سیوم را اشغال کردند. پهلوانان ازبکستان به مقام دوم دست یافتند و اکثر مظفریت را در وزن‌های موجوده پهلوانان تاجیکستان به دست آوردند. از نمایندگان کشورهایی که معرفی کردیم خواهش میکنیم که زودتر به منبر افتخاری آیند. so in the 5th International Gustingiri tournament, the 3rd place got the team from the Russian Federation. The 2nd place got the team from the Republic of Uzbekistan, and the 1st, of course, is Republic of Tajikistan. So ریزان ناصری، عبدالله سعید خوجایف. حالا فرصت معرفیشان را گفتیم و برای سپاریدن تحفه های پهلوانان در حیات دستوی آماده هستند. to present them gifts and the cash prizes, we invite Rizon Osiri, the representatives of the World Courage Federation, and Abdullah Said Khojayev, the General Secretary of the International Gustingiri Federation. دسته فدراسیون روسیه خوشاکف یک چهره ناماشنا که گشتین ملی ما را هم در شهر تور خیلی رشد داده است و امروز شاگردانش به دریافت زینه سیوم شرفیاب شدند. پهلوانان ازبکستان مهارت بالا نشان داده جام را در حیات دستوی در مقام دوم به دست آوردند و از تعداد زیادی جایزه های افتخاری خورشید عبیدالله سرفراز است و سرمربی منتخب گشتینگیری صاحب مقام اول در میان 39 کشور اشتراک داشته گردید. So congratulate the finalists in this Dushanbe Mayor's Cup. It is Republic of Tajikistan. Republic of Tajikistan could be the first among the 39 countries. Congratulations. لحظه عکس برداری هم فرا رسید. در حیات دستوی چون ورزشگران رو معرفی کردیم. سپاس و تشکری زیاد
برای توجهتان، برای صداقتتان که ما را تا این مدت همراهی کردید. با همین ایدی متنتن گشتینگیری در پنجمین مسابقه بین المللی جام رئیس شهر دوشنبه به انجام میرسد. و شما کامگار